راستش مثلا بعد کرونا یه مقدار حالت دپرشن که تا قبل اون نداشتم، یعنی یه حالت افسردگی و اینا گرفتم. بعد مثلا آهنگ که میسازم یا تمرین میکنم مثلا منو خیلی حالمو بهتر میکنه. مثلا صبح پیانو نزنم مثلا یه حالیم، یا حالا بعضی دوره ها میگم در سال متفاوت میشه، مثلا بعضی دوره ها دوست دارم آهنگ بسازم. سلام. سلام. خوش اومدی حمزه جان. خیلی ممنون. حمزه یگانه، موزیسین، نوازنده پیانو اینجاست و قراره که با هم دیگه گپ بزنیم در مورد روندی که طی کرده و حالا با تمرکز بر موسیقی جاز. ممنون که دعوتمون رو قبول کردی حمزه. خواهش میکنم، باعث خوشحالیمه. حمزه جان، حالا ما تو این روندی که برای گفتگو انتخاب کردیم شروع کنم مثلا از خود شروع کار تو، اینکه نوازندگی رو از کجا شروع کردی و در واقع چی شد که اصلا رفتی دانشگاه و موسیقی خوندی؟ چی شد که اصلا موزیک رو؟ آره اصلا از بیس کلن کی با این موضوع درگیر شد؟ خب من از بچگی، یعنی از وقتی به دنیا اومدم پدرم هم یه مقدار تو کار موزیک بود، همین که همیشه مثلا موزیکای جاز و راک و اینا رو، به خصوص پروگرسیو راک دهه 70 و یعنی تو خونه ما پخش میشد. مثلا من اولین آهنگی که یادم از بچگیم، یادم 5 سالم بود انگار، که آهنگ جترو تال لوکوموتیو بریف، حالا اون موقع اسمشو نمیدونستم ولی باش میرقصیدم مثلا تو حیاط. یادمه که این پخش میشد، من خیلی دوست داشتم میرقصیدم باش. بعد منتها پیانو هم همیشه تو خونمون بود، که پیانو عمم بود که گذاشته بود خونه مادر بزرگم. منتها من بعضی وقتا مثلا باش حالا میرفتم یه چیزایی همجوری بداهه میزدم و اینا. منتها یه بار تو سن 9 سالگی شروع کردم پیانو رو، که کتاب بیه رو زدم، تموم کردم. من چی شد قطع کردم، یعنی دیگه ادامه ندادم. بعد دوباره دیگه عموم، چون اونم پیانوی، علاقه من به پیانوی جاز بود، هی منو وادار میکرد. آخه یه چند سالی هم هی افتاده بودم روی این بازی‌های کامپیوتری و اینا، کومودور و اینا، من میشستم بازی میکردم، عمومم اون طرف پیانو میزد. یه تابستونی نمیدونم چی شد، گفت دیگه تو بیا پیانو رو بزن. من یعنی دیگه دست از اون بازیه بکش، آره، بیا بجاش چون پیانو بزن. خیلی ساعت مثلا از صبح تا شب من همجوری بازی میکردم و اینا، دیگه گفت بیا کومودور پیانو بزن. بعد 69 یه چیز 64 من بعد ندیدم بازی رو، فقط اسمش شنیدم. خیلی جالب بود بازیش، ولی آدمو معتاد میکرد. ولی دیگه خلاصه پیانو رو شروع کردم، دیدم خیلی خوشم داره میاد، دیگه ادامه دادم. دیگه از اون موقع به بعد قطع نکردم، فکر کنم مثلا 16 یا 17 سالم بود. ولی بینش یه فاصله افتاد، یعنی از 9 سالگی که شروع کرده بودم که ول کردم تا مثلا 16 سالگی یه فاصله افتاد. بعد دیگه از اون به بعد شروع کردم. و بعد عموم میرفت پیش یه آقایی به نام ریموند موسسیان که اون موقع پیانوی جاز و اینا مثلا میزد یه مقداری، که منم یه بار رفتم پیشش. اون موقع مثلا یه اسکات جابلین خودم شروع کرده بودم بزنم، یه رک تایم بود میزدم، که گفتش که تو بهتره بری اول کلاسیک کار کنی، پیانو کلاسیک. چرا بهتر اینجوری؟ نمیدونم. اصلا هیچ وقتم تو بحرش نرفتی که آیا درست بوده یا غلط؟ نه آخه مثلا از اول پیانوی جاز رو دوست داشتم، ولی دیگه گفت برو پیانوی کلاسیک. گفتم حتما، مثلا الانم البته به بچه ها میگم حتما یه دوره پیانوی کلاسیک کار کنین، چون خیلی کلا واسه تاچ و تمرکز و تکنیک و اینا لازمه. مثلا اونایی که مثلا میخوان بیان پیانوی جاز کار کنم، میگم حتما قبلش مثلا با یه دوره کلاسیک رو کار کنی، حداقل مثلا یه 6 ماهی تا یه سالی، خیلی کمک میکنه دیگه. حالا اون موقع ولی نمیدونستم، دیگه رفتم کلاسیک پیش آقای گاگیک بابایان شروع کردم
پیانو رو کلاسیکو یه 10 سالی هم پیانو کلاسیک کار میکنم، ولی این وسط مثلا یه قطعات حالا مثلا جاز و راک و اینا رو مثلا گوشی در می آوردم. مثلا یه کاری که در آورده بودم اولین کاری که گوشی در آوردم مال گروه تنجرین دریم بود که یه پیانو سولو بود، الان اسمش رو نمیدونم، که اونو گوشی در آوردم. بعد دیدم میتونم مثلا این نوتا رو خودم در بیارم گوشی. از اونجا دیگه شروع کردم گوشی نوتا رو در، که خیلی هم کمک میکنه به نظرم توی کلا پیانو جاز. این گوشی در آوردن نوتا که بهش میگن حالا ترانسکرایب، که بعضیا نوتا رو مینویسن، مهمترین تمرینات جزه که من از اول ناخودآگاه، یعنی خودم بدون اینکه بدونم این کارو میکردم، که خیلی بهم کمک کرده. اون وسط رو میزدم، کلاسیکم میزدم که حالا یه چیزی که شاید خیلی ساده ازش رد شدیم، این که گفتیم پدرم موزیسین بود تا حدی. این تا حدی یعنی چی و چی کار میکردن؟ ببینیم، پدرم از دانشجوهای دانشگاه ملی بودم که همین در واقع معماری میخوندم اونجا. مثل که تو اون قبل حالا انقلاب و اینا یه کنسرت هایی توی حالا دانشگاه و اینا برگزار میشد، که پدرم اونجا مثلا گیتار و درامز و ارگن هم مثل که بوده اونجا، از این ارگن قدیمی یاماها، که اونا رو میذارم. من مثلا یک دو تا کاست داشت میذاش مثلا اجراشونو واسم، یه حالت فضای راک داشت که الان یادم اون کاست ها گم شده، ولی جالب بود. مثلا موزیکا که مثل موزیکای که خودشون بوده؟ خودشون در می آوردن، ولی مثلا میگفت یه بار یه آهنگ جتروتال و تیک از بریک رو مثلا بس کرده بودن به شهرزاد کورساکوف. بعد نمیدونم یه کارهایی هم کرده بودن، بعد توی مسابقه هم تو ایران بوده که نمیدونم حالا موزیک راک بوده یا چی بوده، اونجا دوم شده بودم که این کارا رو میکردم. پیانو هم مثلا بعضی وقتا اون موقع هم که من میزدم مثلا میومد میزد. حتی یه بار سر این چکشا پونز زده بود که صدای هارپسیکورد بده. صداش هم جالب شده بود، ولی خب نمیدونم حالا کار درستی بود یا نه، ولی از این کارا میکرد. مثلا میومد میزد، ولی نوتی نبود دیگه، همجوری گوشی مثلا این کارا. و درامزو چی؟ درامز هم میزد خودش. میگفت نمیدونم مثل که یه مدت با کوروش یغمایی هم توی کلابی مثلا ساز زده بود، حالا نمیدونم درامز زده بود یا گیتار زده بود. و خیلی جالبه این که مثلا من شنیدم که خیلی معمارا جتروتال دوست داشتن، مثلا اینو نمیدونم هیچ وقت هم نتونستم مثلا ریشش رو پیدا کنم و اینا. دوستاشم که جمع می شدن، من بچگی یادمه مثلا همه از این موزیکا گوش میکردم. مثلا جتروتال یادمه، مثلا خب ELP که امرسون لیکن پالمر، اصلا من به خاطر همین موزیک رو شروع کردم، یکی علاقه‌های من بود. بعد مثلا پول وینتر رو یادمه مثلا تو مهمونی هاشون میذاشتن، یا خودشون اصلا با گیتار میشستن میزدن میخوندن یه آهنگ پول وینتر بود، اسم آهنگ چی بود، اینا رو مثلا میذاشتن. خیلی فضای موزیکالی بود. و تو اون موقعی که دیگه تا جایی که یادته دیگه پدر موزیک نمیزد و کار نمیکرد؟ میگم بعضی وقتا مثلا گیتار و اینا رو میومد مثلا میزد، یا مثلا پیانو رو همجوری حالت بداهه میشست میزد، ولی اونطوری دیگه نه دیگه دنبال نکرد. درسته. و بعد تو رفتی دانشگاه؟ من رفتم، آره دیگه، اول رفتم هم دانشگاه آزاد. خب که اون اولا فکر کنم من سری دوم یا سوم بودم که تازه باز شده بود بخش موزیکش. ورودی 74 بوده که همه بچهای موزیکم خیلی ها که الان مثلا تو کار موزیکن همه رو اونجا می اومدن دانشجو بودن. خیلی ها رو میشناسم، مثلا فؤاد حجازی بود، نمیدونم سامان احتشامی بود، بچه ها همه. خب بعد توی دانشگاه در واقع اولین بارایی که سعی کردین گروه تشکیل بدین و مثلا یه موزیکی رو به شکل گروهی اجرا کنین و یادته؟ بله. که چی بود، چجوری تشکیل شد؟ آره ما در واقع من شروع کرده بودم دیگه در کنار کلاسیک این جزای خودم هم کار میکردم. بعد
با میلاد زنده‌نام هم همکلاس من بود دیگه، اونم گیتار الکتریک میزد. مثلا شروع کردیم و یه بندی درست کردیم، سیاوش کریمی نژادم درامز میزد، نمیشناسمش. سنتورم میزنه ولی الان بیشتر تو یه گروهایی، حالا نمیدونم چه گروهایی، درامز میزنه. اون موقع سنتور میزد و درامز رو تازه شروع کرده بود. و دیگه با میلاد اولین اجرا رو تو دانشگاه آزاد ستایی. گذاشتیم. دقیق یادم نیست، شاید یه نوازنده دیگه ای هم بوده، من الان ممکنه یادم بره، ولی اولین بار بود که مثلا رفتیم، اسم پوسترمون بود کنسرت موسیقی جاز و راک جفتش. که با میلاد مثلا میزدیم، جالب بود. ولی این که میگی حالا، یعنی تو ذهن من همش بود توی این 3-4 روزی که فکر کردم به گفتگومون، این که جاز و راک خیلی در هم تنیده برای تو وجود داره. بله. یعنی درسته که الان شاید اکثر آدم ها به عنوان جزمن میشناسند و بیشتر فعالیتات توی در واقع ژانر جزه، ولی راک هم انگار یه جایی در زندگی و روند تو داشته که خیلی جدی بوده. الانم خیلی جدیه. من مثلا بیشتر موزیک راک گوش میدم، مثلا تو ماشین که میخوام برم، یا حالا جاز هم خیلی گوش میدم ولی راک رو مثلا خب اصلا به خاطر موزیک راک من موزیک رو شروع کردم در واقع. یعنی بندایی که دوست داشتم بندای راک بودن، ولی خب پروگرسیو راک بودن دیگه. تو پروگرسیو راک در واقع یه تلفیقی از جاز و راک و کلاسیک هست، یعنی این سه تا با هم تلفیق شدن که همونم مثلا شاید باعث شد کلاسیکم دوست داشته باشم، موسیقی کلاسیکو. یعنی مثلا کیت امرسون بود که خیلی دوست داشتم، که اون در واقع هم مثلا یکی از کاراش این بود که کارهای کلاسیک رو تبدیل به راک میکرد. مثلا سمفونی یا چایکوفسکی رو میومد با هموند میزد، مثلا تبدیل به موزیک راک میکرد. من مثلا پایان نامم تو دانشگاه آزاد موسورسکی بود. دلیلش هم این بود که کیت امرسون مثلا یه آلبومی داره Pictures at an Exhibition مال موسورسکیه که اونو تبدیل به راک کرده. حالا من کلاسیکشو زدم، ولی خب دلیلش این بود که من اصلا به اون موزیک علاقه من بودم که اجراش کردم توی پایان نامم. درسته. همیشه راک خیلی مهم بوده. حالا این بعد از این گروهی که میگی، بعد بیشتر به چه سمتی رفتی؟ یعنی دانشگاه به چه سمتی تو رو برد از نظر اینکه موزیک رو چجوری ادامه بدی، و بعد از اون چه گروه های تشکیل دادین؟ تو چه ژانری بود؟ من بعد از اون خب توی دانشگاه که بیشتر کلاسیک بود دیگه، مثلا باخ و همه شوپن بیشتر میزدم توی کلاسیک، که بعدم فهمیدم خب هارمونیاش خیلی به جاز نزدیکه. این شوپن خیلی فضاش به جاز نزدیک بود. و دیگه بعد دانشگاه خب رفتم همین رشته فوق لیسانس توی دانشگاه هنر رفتم. یکم رفتم تو فضای آهنگسازی راستش یه 2-3 سالی. حالا در کنار اون موزیکایی که مثلا حالا با میلاد یه وقتای اجرا داشتیم، یا تریویی هم یه بار اجرا کردیم تو تالار فارابی که من بودم و کاوه سروریان بود که نی و تنبک میزد، و پسر خالم هم بود، گروه عجم، امین عجمی هست که الان گروه عجم رو داره. اون موقع در واقع اون کنم گیتار میزد اون اجراه. و موزیکا مثلا فرض کنین یه آهنگ تیک 5 رو با تنبک مثلا میزدیم، یا یه کاری از دیو بروبک رو تنظیم کرده بودیم. در کنارش مثلا یه کاری هم انگار از خودمون مثلا ساخته بودم تازه، که اونا رو مثلا اجرا خیلی ساده بود و مثلا فضای بلوزی داشت بیشتر. اینکه نوازندگی و آهنگسازی کنار هم برای تو داره پیش میره و همون موقع هم که داری میگی اینجوری بوده، هیچ وقت یکی انگار به اون یکی غلبه نکرده، یعنی جفتش با هم پیش رفته. بله. میخوام ببینم که چی شد که اصلا، یعنی ذهنی چی شد که فکر کردی که باید آهنگسازی بیشتر بکنی؟ ببین من توی در واقع
وقت‌های مختلف که هستم مثلا یه حسای مختلف دارم، مثلا یهو چند ماه ممکنه اصلا دلم نخواد ساز بزنم، مثلا دوست دارم آهنگ بسازم، بعد یه دوره مثلا فقط دلم میخواد، مثلا الان تو دوره‌ای ام که فقط دوست دارم ساز بزنم، الان 3-4 ماه اینطوریم. بعد تو این دوره‌ها کارهایی که قبلا ساختم و مثلا میرم ضبط میکنم، مثلا یه سری کارا میسازم تو چند ماه، بعد اونا رو ول میکنم یا شروع میکنم نوازندگی، بعد میبینم که این آهنگا جالبه، بعد میرم اینا رو ضبط میکنم. حالا جدا از اینا مثلا الان یه دوره‌های دیگه هم دارم، مثلا دوست دارم میکس کنم، مثلا 3-4 ماه مثلا میشینم هی موزیک گوش میدم، ببینم این صداها چجوریه، الان هی صداها رو گوش میدم، دوست دارم مثلا ببینم این جنس این صداه چیه، مثلا چه کارایی باش میشه کرد، چرا مثلا این سمپل خوب صدا نمیده، این آکوستیک خوب صدا میده. الان یکم تو این فضا هم یه 2-3 سالی فکر کنم از وقت کرونا اینطوری شدم که دوست دارم مثلا میکس و اینا هم انجام بدم، یه وقتایی میکس میکنم، ولی الان فعلا تو دوره‌ای ام که دوست دارم ساز بزنم. اینطوری. و توی دانشگاه حالا گفتی که باز رفته سراغ آهنگسازی، این که اصلا موزیک ایرانی اومد این وسط، نی، تنبک یا تو پایان نامه فوق لیسانست هم فکر کنم در مورد موسیقی بلوچستان، درسته؟ من یه کار سویت سمفونیک دارم که به نام سویت بلوچی بود، واسه پایان نامم ساختم که توی 4 موومان بود، که مثلا این یه کاستی داشتم، یه مجموعه کاستی مال آقای درویشی بود که مثلا یه انگار یه فستیوال موسیقی محلی توی ایران بود، نمیدونم کجا برگزار شده بود، که من این کاست ها رو خریده بودم، بعد میشستم اینا رو گوش میدادم، مثلا اینا رو تبدیل میکردم، مثلا یه کار فلوت پیانو ساخته بودم به نام گوسفند خون، مثلا تو همون مجموعه کاسته مثلا یه حالا نمیدونم یه نوازنده‌ای بود ساز فکر کنم از این نیلبک ها میزد که مثلا اونو تنظیم کردم واسه فلوت پیانو، حالا نه دقیقا عین اونو ولی یه چیزی شبیه اونو. اون بلوچی هم تو همون مجموعه بود، یعنی مثلا خیلی نمیشناختم، من میگم اصلا بچگی هم موزیک ایرانی گوش نکردم. دقیقاً همین میخوام ببینم که این یهو اصلا سرکلش از کجا پیدا میشه توی نمیدونم، گفتم مثلا من به عنوان یه موزیسین ایرانی بیام مثلا اینا رو یه تلفیقی بکنم، بعد هر موزیکی که میشنوم دوست کنجکاو میشم دیگه، یعنی اینجوری نیستم بگذرم از یه چیزی، مثلا هر جا مثلا موزیک پاپ هم میشنوم تو ماشین واسم جالبه، مثلا ببینم این میکسش چطوریه، نمیدونم کورداش چیه، این چیزاش واسم جالبه. حالا این مجموعه هم که داشتم هی دوست داشتم مثلا اینا رو تبدیل کنم، حالا اون بلوچیه واسم خیلی جالب بود چون گاماش خیلی جذابه، اصلا کلا بعدم که رفتم بنجو خریدم، مثلا یه مدت به ساز خاطر همون موزیکا. حالا به خاطر اون نبود، از اونجا علاقه‌مند شدم به موزیک بلوچی، بعد هم شیر روش محمد تحقیق اسپندار رو کردی؟ بله یه مقدار تحقیق کردم، شیر محمد اسپندار رو مثلا کشف کردم که دیدم خیلی جالبه، بعد تو همون سویت سمفونیکه در واقع از ملودیایی که اون زده بود استفاده کرده بودم یه جاهایی، بعدن هم که یه جا بنجو رو شنیدم به نظرم خیلی جالب اومد، صداش خیلی جذاب بود، چون دیدم یه شبیه انگار مثلا یه تار و ایناست، هم صدای تار میده هم یه جور عجیبیه، مثلا مثل پیانو انگار مثلا دکمه داره و اینا، این دستش هم که با مزراب میزنی دیگه گرفتم، گفتم اینم تمرین کنم. و رفتی پیش مثلا استاد یاد نه گرفتی؟ خودم هم جوری مثلا این باز نوازنده های بلوچی اون موقع یوتیوب هم اومده بود، از تو یوتیوب این آقای سوریزهی بود که نوازنده معروف بنجو بود، اونو گذاشته بودم مثلا باز ترانسکرایب میکردم این چیزاشو، یعنی گوشی در میآوردم. در واقع این گوش تو فکر کنم خیلی
داره دائم کمکت میکنه. آره یعنی دیگه، همش اینقدر گوشه. مثلا اون موقعی که ترانسکرایب میکنم مثلا یه دوره انگار هایم، مثلا یه دوره اصلا خیلی قویم تو موزیک، بعد که میگذره انجام نمیدم دوباره ضعیف میشم، خودم احساس کمبود میکنم، مثلا یکم اعتماد به نفسم کم میشه، بعد دوباره باید این کارو بکنم مثل دراگ برگرده. که دوباره بیام یه ذره بالا بتونم کارهای جدید انجام بدم. همیشه این کمکم کرد. و حالا توی همون دوره دانشگاه میخوام ببینم که دوره با کیا آشنا میشی که مثلا یه شروع کنین موزیک زدن یا گروه تشکیل دادن و اون رونده چجوری طی میشه؟ و اینکه حالا این دوتا رو با هم میپرسم، اینکه توی پیانو تو از رافائل میناسکانیان هم بله. پیانو یاد گرفتی و میخوام ببینم اون جریانش چی بود که یعنی رفتی از رافائل میناسکانیان یاد گرفتی یا تو دانشگاه بود؟ تو دانشگاه بود آقای میناسکانیان که ما میرفتیم پیششون. البته من شاگرد آقای بابایان بودم ولی یه دوره ایشون تو دانشگاه نیومده بودم، من میرفتم پیش آقای میناسکانیان که خیلی به من کمک کردن تو تکنیک و چیزای مختلف، ولی سال بعدش دوباره آقای بابایان اومد دانشگاه، رفتم پیش ایشون. درست. ولی خب کلاسای آقای میناسکانیان خیلی عجیب بود، همون دقیقا خیلی استراب اینا آور بود. همش میشنویم که مثلا اگه قراره که یه نفر دیگه توی ایران پیانو رو به یه مرحله عالی برسونه حتما انگار باید یه دوره پیش آقای میناسکانیان بره. این چیه که خیلی کلاساش خیلی جالبه. حالا جدا از اون بخش پیانوش یه فضایی داره که اصلا آدمو وادار میکنه که بره توی موزیک، یعنی تو رو درگیر مثلا اون موزیکه میکنه. بعد حرفاش هم خیلی جالبه، نمیتونم مثلا توضیح بدم ولی کلا فضای کلاساشون خیلی جالب و عجیب بود. خب بعد حالا اون بخش گروه و آدمای جدید و اینا رو بهم بگو. گروه راستش من خیلی به جز میلاد تو دانشگاه آزاد که با میلاد فقط کار میکردیم. این الان شده چه سالی؟ این فکر کنم سال 78 یا 79 بود که هنوز تو فقط با همین آدمایی که گفتی ساز زدی و گروه داشتی. بله. بعد توی دانشگاه هنر با کاوه سروریان آشنا شدم، هم کلاس بودیم که دیگه اول مثلا یه آلبومی داریم به نام قالیه ایرانی که یه سری کارهای فلوت پیانو مثلا ساختیم، یه سریشو من ساختم یه سریشو کاوه ساخته بود که رفتیم اینا رو اجرا کردیم و ضبط کردیم، یعنی لایو ضبط کردیم توی استودیو سبا، اونجا ضبط کردیم که مثلا من باز هم سویت بلوچیه رو حالا این دفعه تنظیم کرده بودم واسه پیانو. یعنی از توی اون کار ارکستراله رو تنظیم کردم واسه پیانو و فلوت. اون کار ارکسترال رو ضبط کردی؟ نه، فقط یه بار با سمپل مثلا اون موقع اجرا کردم گذاشتم توی کانال ساوند کلاودم، ولی اجرا نشده، ولی فکر کنم جالب شه اگه اجرا. همون یعنی یکم ریتماش سخت بود. آقای پژمان که مثلا گوش کرد گفت یه ذره اجراش برای ارکستر سخته چون خیلی ریتمیکه، مثلا یه ریتمایی داره مثلا هر ارکستری شاید نتونه مثلا دقیق خوب مثلا مگر اینکه تمرین کنه، چون معمولا ارکسترا یه حالتی دارن خیلی تمرین اونطوری نمیکنن، مثلا چند بار میزنن بعد میرن. فکر کنم حالا یا یه ارکستر خیلی حرفه‌ای باید باشه یا اینکه مثلا یه مقدار تمرین بیشتری لازم داره. بعد اجرا نشد. ولی خب تو دانشگاه من با همین کاوه که گفتم آشنا شدم که اول این آلبوم رو ضبط کردیم، بعد دیگه رفتیم تو کار یه مقدار جاز و اینا که اون پروژه نایما و اینا رو شروع کردیم. تو پروژه نایما کاوه که بود؟ نبود. اول کاوه نبود. اول ببینی اصلا نایما اینجوری شروع شد که گروه آبرنگ بود. خب الان گروه آبرنگ هم نمیدونیم چیه و کی به وجود اومده. گروه آبرنگ و خب امین طاهری و ماهان میر عرب و دارا دارایی در واقع تشکیل داده بودم. و تو هیچ کدوم از اینا رو میشناختی؟ من ماهانو میشناختم چون ماهان یه بار بهم زنگ زد، اول خودش زنگ زد گفت مثلا بیا کار کنیم و فلان اینا، چون ما تو اون موقع توی
نمیدونم اورکات بود یا فیسبوک بود، یادم نیست چی بود، که مثلا من یه گروهی زده بودم ایران جاز سوسایتی خب که ماهان از اونجا با من آشنا شد. بعد نمیدونم تلفنمو چجوری پیدا کرد، مثلا زنگ زد به من دیگه، از اونجا با هم آشنا شد. که بعد تو اون گروهی که میگی زده بودی اون وقت کیا بودن دیگه؟ کدوم یعنی گروه؟ مثلا همین توی حالا فیسبوک یا مثلا اورکات بوده یه سری بود. موزیسینا رو یعنی از کجا می اومدن تو اون گروه؟ تو از کجا من میشناختیشون؟ یه لوگو درست کرده بودم، یه شخصیتی بود اینایی که روی تخت جمشیده رو گذاشته بودم، بعد هم یه ترومپت هم گذاشته بودم رو دستش اینجوری، مثلا نمیدونم یه چیز عجیبی بوده. یه سری می اومدن دیگه، من الان یادم نی کیا می اومدن، ولی خب از همون طریق با یه سری آشنا شدم که مثلا جاز کار میکنم. بعد یکی از دوستامون آرش جمشیدی یه جم سشن، یعنی جم سشن که نه، تو خونش یه جلساتی درست میکرد که مثلا موزیک جاز گوش میکردیم و در واقع حالا خودش چی کاره بود؟ خودش دکتر بود، پزشک، ولی جاز به گوش جاز میداد. علاقه‌مند بود، که از این در واقع موزیسین‌های اونایی که علاقه‌مند به جاز بودن جمع می‌شدن دور هم. مثلا من اونجا رضا تاجبخش رو دیدم، مثلا یعنی ساز می‌زدیم، با سردار میومد، همه میومدیم دیگه. کیا رو مثلا اونجا دیدی که یادته مثلا چون انگار که مثلا داشته یه چیز موازی پیش میرفته که یه تعدادی آدم توی جای مختلف شاید با ذهنیت‌های مختلف درگیر موسیقی جاز شده بودن. بله. پیتر آکوپ بود، الان خیلی یادم نیست، ولی بچه ها بودن دیگه اینایی که به جاز علاقه من بودن. و بعد اولین چیزی که بعد این تو واردش شدی آبرنگ. آره آبرنگو بعد اون تریوی که بچه ها اجرا گذاشتن به من گفت ماهان، که من اومدم باشون یه اجرایی انجام دادیم توی عرسبارون بود، که بعدش ماهان اجرای بعدی گفت من حوصله ندارم برام مجوز بگیرم، تو برو مجوز بگیر. بعد من دیگه گفتم خب پس من باید یه اسمی انتخاب کنیم که من برم مجوز. بعد دیگه از تو ریل بوک، کتابی که قطعات جزو داره، مثلا یه نگاه میکردیم چی خوبه، یا نایما رو دیدیم خوشمون اومد، گفتیم مثلا همین نایما بذاریم. اون دفعه در واقع همون آبرنگ بود، ولی من رفته بودم مجوزی گرفته بودم و این شد نایما. آره چقدر جالب. آره اینطوری بود که البته تو اجرای اولمون پیتر سلیمان پورم اومد با ما ساز داد. این به اسم آبرنگ بود یا به اسم نایما؟ حالا نمیدونم توی آبرنگم ساز زده بود یا نه، ولی یادم تو نایما اومد. ولی اونجا ماهانم بود؟ آره توی نایما اولین اجرایی که کردیم ماهانم بود، دارا بود و من و ماهان و امینتای هم. یعنی همون آبرنگ فقط پیترم. بعد چی میشه که اینا جدا میشه از هم؟ یعنی اون یه چیزی خودش ادامه پیدا میکنه، آبرنگ این ادامه پیدا میکنه با اسم نایما. آبرنگو یادم نیست دیگه ادامه پیدا کردی یا نه، شاید یه کنسرت بعدش مثلا. شما یه سری قطعات هم ساخته بودین آره درسته؟ یعنی یه سری من ساخته بودم، یه سری ماهان. یعنی آلبومی جمع کرده بودین؟ آبرنگو میگی؟ بله. آبرنگ در واقع قطعات ساخته شده بود، منتها انگار یه بار رفتیم مثلا توی استودیو یه سریشو ضبط کردیم، یادم نیست دقیقا، ولی مثل آلبوم نشد، یعنی به مرحله آلبوم نرسید. که بعد ماهان رفت خودش اون قطعات خودشو توی بند خودش تو اتریش با نوازنده‌های اونجا اجرا کرد با یه تنظیم دیگه. بله. خوب. بعد حالا در ادامه یعنی با پیتر آشنا شدی. این آشنا شدن با پیتر از کجا بود؟ حالا یادم نی اولین بار کجا آشنا شدم، ولی همین نایما رو یادمه که با هم ساز میزدیم.
که بعدش حالا چند سال بعدش من رفتم تو گروه پیتر آره سازن. دقیقا. میخوام ببینم که این حلقه آدم ها مثلا تعداد آدمی که جاز میزدن اون موقع، مثلا علی بیرنگ هم آها، علی اونجا بیرنگ. اسمشو من میبینم که بوده. بله. حالا میخوام در واقع این خطوط روابطی که بین شماها شکل میگرفته یا چیزایی که شاید به هم اضافه میکردین یا سلیقه های مختلفی که داشتین، بله. اینو دارم جستجو میکنم. و خیلی مثلا دوست دارم بدونم که فضاها مثلا تا جایی که تو یادته چجوری بود، مثلا ذهنیت ها چقدر شبیه هم بود؟ اون موقع انگار خیلی شبیه تر بود، چون بیشتر مثلا هممون جاز استاندارد دوست داشتیم. یعنی چون هنوز تجربه نکرده بودیم، خیلی نرفته بودیم جلو، بیشتر همه دنبال این بودیم که خود هم جاز استاندارد اول یاد بگیریم، ببینیم چیه، بعد حالا بریم سراغ چیزای دیگه. ولی یه ایونت دیگه هم که بود، مثلا این مستر کلاس آقای هایراپتیان بود، واهاک هایراپتیان، که از ارمنستان یک از دوستای من آورده بودتش اینجا، که هم کلاس خصوصی گذاشته بود، هم یه حالت ورکشاپ که بچه ها جمع می شدم اونجا. مثلا من علی بیرنگ رو دیدم، البته از قبل می شناختم علیو، ولی بابک رو دیدم، بابک سفر نژادم بود اونجا. خیلی بچه ها بودن، رضا تاج بخش بود، مثلا همه کسایی که جاز دوست داشتن اونجا جمع شدن، که خود آقای واهاگم یه کنسرتی پیانو سولو اجرا کرد. بعد خب خیلی چیزای کلیدی هم گفت که مثلا خیلی کمک کرد به من توی جاز. قبلش البته گوشی مثلا میگم این داستانو داشتم که مثلا قطعاتو در بیارم، ولی مثلا یکم علمی تر مثلا گفت که اینجا اینطوریه و فلان، یه کلیدایی داد، اونم خیلی کمک کرد. خب بعد فکر کنم آبرنگه بعد از این مستر کلاس. یعنی اون موقع هنوز آبرنگی هم وجود نداره. بله. درست. و اینکه نایما، حالا نایما به چه مسیری رفت؟ یعنی چیزی که حالا یه چیزی که منتشر شده خب یه آلبومه که ماکان اشکباری میخونه توشو، یه سری قطعات شاید بعضیش به بازخوانیه و بازنوازیه در واقع، و حالا محوریتش هم جزه. ولی چیزی که من شنیدم یا مثلا جسته گریخته دیدم اینه که مثلا کارهای ELP رو هم میزدین با نایما گویا. با نایما نبود، ما یه بندی درست کردیم، من و دارا و شهریار سیغلانی بود و امین طاهری، میخواستیم مثلا ELP کاور کنیم. یعنی زدیم، خیلی هم زدیم، مثلا فکر کنم 7-8 تا آهنگشو زدیم، خیلی هم باحال شده بود. ولی نمیدونم چرا به مرحله اجرا نرسید، یه دلیلی بود که کنسل شد. خیلی هم افسوس اجرایی میخورم. هست از اون نیست؟ یه همون چیزای من دیدم. در واقع تمرین فیلم گرفته بودیم، میتونستیم بیشترم فیلم بگیریم، نگرفتیم چون نمیدونستیم که مثلا ممکنه دیگه اجرا نکنیم. ولی یادم نیست چرا اجرا نشد، یه دلیلی بود که الانم ناراحتم از این موضوع. که ELP نزدیم. آره خیلی دلم میخواست مثلا ELP رو اجرا کنیم، خیلی فکر کنم جالب میشد مثلا تو. ولی اون با نایما نبود. اون نایما نبود، ولی احتمالا اگه شاید میخواستیم اجرا کنیم باز با همون مجوز نایما، چون باید مجوز میگرفتیم، احتمالا با همون اسم نایما میرفتم دیگه. این اسما یعنی خیلی هاش اصلا شاید به خاطر فقط صرفا اینکه اونجا یه اسمی میخوان و یه چیزی ثبت کنید و یعنی همینجوری ممکنه بود بریم بزنین دلار بگیم مایم اگه دیگه. اون نبود شاید همونجور میرفتیم مثلا میزدیم. و تو ایران این اجراهای آبرنگ و اینا برای چه سالیه؟ آبرنگ فکر کنم نمیدونم 82 83 یادم نیست دقیقا، 84 شاید، بین این سالها باید باشه اجرای آبرنگ. و بعد 2006 توی آبرنگ خودتون، یعنی تو خودت قطعاتی که خودت ساخته باشی هم بود اون موقع میزدین؟ بله یه سری قطعات بود. اون من قبلش اینم بگم یه آلبومی ضبط کردم، اولین آلبومم آلبوم آواره بود که مثلا خب یه سری قطعات ساخته بودم که ماهان بهم گفت مثلا برو یعنی بیسشو بده به دارایی. من تا اون موقع دارا رو نمیشناختم. بعد گفت درامزش هم بده امین طاهری، امینم نمیشناختم. مثلا از اون طریق با این
دارا و قبل از آلون اصلا آشنا شد. آبرنگ اینجوری باهاشون بله. آشنا شد، یعنی به واسطه ماها. بله. بعد اینو که ضبط کردیم، بعد یه سری از فکر کنم 1-2 تا از آهنگای این آلبوم رو مثلا تو گروه آبرنگ هم اجرا کردیم. مثلا پست پین بود. آواره رو اون وقت منتشر کردی تو؟ آره، آواره رو منتشر کرده بودم رسمی. بله، حتی سیدیش هم منتشر شد. ولی الان تو بازار نیست. من یعنی قدیم ترین چیزی که تو دیدم که الان هست کاهگله. حالا چیزی که نه، آواره خیلی قبل از شنیدم شاید مثلا 8 سال قبل از کاهگل بود. و باز قبل از کارت با کاوه که نیست، کاوه سروریان کاوه هم بود تو آواره. نه من اون آلبوم چیزو میگم، آلبوم که با کاوه داشتیم. کدوم آلبوم؟ همون قالیه ایرانی. بله قالیه. نه این آواره بعد اون بود دیگه. آها. ولی این بازم فضای ایرانی و نی و ولی مثلا جاز دیگه توش بود دیگه، چون قالیه ایرانی در واقع یه حالت کلاسیک یعنی ملودیای ایرانی با تنظیم کلاسیک بود. حالا مدرن یا یه قطعش رومانتیکه، یه قطعاتیش مثلا یکم حالت مدرن تر داره ولی کلاسیکه کلا. ولی خب مثلا این آواره دیگه جازه، قطعاتش جازه، تلفیقاش هم مدل‌های مختلفه. مثلا یکیش توش نمیدونم تنبک داره، یکیش مثلا فقط هارمونی جاز ملودیش مثلا یه ساز ایرانی میاد میزنه یه ملودی ایرانی با هارمونی جاز، و یکیش اصلا مثلا نیه ولی نیه میاد مثلا یه فضای یعنی انگار ملودی جاز میزنه. اینطوریه، هر آهنگش یه مدل تلفیق داره. اینم جالبه. درست. سیدیاش هم دارم. من فروش نه. من آواره رو نشنیدم متاسفانه. یعنی فکر کنم الان 500 تا سیدیش هنوز تو انباری هست. چه نشری اینو منتشر کرده؟ اون موقع نوانگار بود که اون صاحبش مثل که فرار کرد رفت. کی بود؟ نمیدونم. یادت نه. و یه عالمه سیدی همجوری رو دستتون. آره خوشبختانه سیدیاشو داد بهم، یعنی سیدیاش دست خودم، ولی مثل که یه پولیم هم خورد و رفت. یعنی بهم پس نداد. چقدر عجیب که اسمش هم یادت نیست. حتی هر هفته زنگ میزدم میگفت ایشالله چکشو تا آخر هفته آینده میکشم میریزم به حساب، ولی هیچ وقت پولی به حساب تو نیومد. و سیدی هم همجور دستت بود. سیدی ها هست دیگه اگه خواستین. من که حتما میخوام. اگه بعضی وقتا مثلا میبرم هترا و اینا، یه تعدادش البته دادم فکر کنم بتوون، فروشگاه بتوون، نمیدونم الان داره یا نه. و بعد حالا میخوام ببینم که بعد از این در واقع آبرنگ که حالا احتمالا ماهان دیگه بعدش میره از ایران، شما نایما رو ادامه میدین، اجرا میذارین یا چی کار میکنی؟ یه بعد بار این تو استودیو سبا داشتیم همجوری بداهه و اینا میزدیم، بعد یاد کاوه اونجا گفتش که یکی از دوستای من ماکان اشکوری هست خیلی باحال میخونه، بعد ماکان اومد با اون یه بداهه خون، خیلی باحال بود. یعنی دیدم مثلا خیلی خوب اون حالت بداهه نوازیش مثلا خیلی مچ بود با موزیکمون. بعد دیگه از اونجا با ماکان آشنا شدم. قبلش هم نمیدونم از طریق پسر خالم همین امین یه ویدیو گذاشت، گفت این بیسیست رو ببین. مثلا یه بیس سولو زده بود، علی پورنگهوان بود که خیلی جالب بود کارش. یعنی من اصلا گفتم مگه میشه یه همچین کسی تو ایران باشه مثلا یه همچین بیسی، خودش هم ساخته بود آهنگر رو. بعد دیگه به علی فکر کنم من زنگ زدم گفتم اگه حال میکنی مثلا بیا یه ساز بزنیم و اینا برای نایما. بله، یعنی اون لاین اپ هم عوض شد چیزمون. دارا دیگه نبود. دارا نمیدونم اون موقع چی بود، ولی گفتیم حالا یه مدت با علی کار کنیم و اینا. بعد علی بیس سولو می ساخت، یعنی یه مثلا یه آهنگ کامل بیس سولو بود، مثلا میداد به من روش پیانو میزدم، یعنی ملودی پیانو میذاشتم. فقط همین؟ یعنی تو فقط پیانوش میزدی، تنظیم نمیکردی که حالا مثلا سازهای دیگه هم اضافه کنی یا همچین چیز؟ ببین پیانو بیس و درامز بود دیگه. یه حالت درامز هم تریو بعد بود. چجوری اد میشد به
درامز رو من خودم مثلا یه سمپل درست میکردم، بعد امین میومد اونو حالا با توجه به اون سمپله در واقع درامزشو میزد، که 2 تا ترک از این آلبوم نایما که لایو ضبط کردیم که با ماکان و علی بود، در واقع ساحل تهران بله، به این صورت ساخته شده بود که خیلی هم به نظرم خیلی قطعات تکنیکی و جالبی بود. یکیش اسمش دزرت دنس بود، یکیش بیوتی این د ویند. این 2 تا ترک اینسترومنتال بود تو اون آلبومه، به نظرم خیلی باحال بود این 2 تا ترک. الانم اگه علی بیس بفرسته واسم باز همون کاره رو همون جوری انجام. به نظرم خیلی روش جالبی واسه آهنگسازی بود. و این حالا همکاری‌ها تو نایما ادامه پیدا کرد. ما در واقع اون آلبومو، حالا یه چیز جالبی که راجع به اون آلبوم ساحل تهران بود این بود که اینو لایو یعنی همزمان ضبط کردیم تو استودیو. آنسامبل همه چی با هم. بله، که کلا روش سختی واسه ضبط تو ایران یکم سخته، به خصوص مثلا چون معمولا وکال حالا یه مقدار ادیت و اینا میخواد، کلا حالا معمولا تیون میشه یه مقدار، ولی ماکانم همزمان با ما میخوند. یعنی دیگه جایی برای تیون نبود، چون صدای پیانو میرفت تو میکروفون وکال، نمیتونستیم تیون کنیم، کلا همونه که هست. و راضی بودین از نتیجهش؟ تقریبا. خب بعد چجوری ادامه پیدا کرد کارا؟ بعد همین آلبومو در واقع ما اجرا میکردیم دیگه، بیشتر البته جاهای کوچیک، مثلا تو بیشتر هترا، آموزشگاه هترا اجرا میکردیم که اون موقع مثلا یه چند سانس میذاشتیم اجرا رو. اون موقع هنوز آلبوم کاهگل منتشر نشده بود؟ کاهگل فکر نکنم، نه. و تو همکاریت با کاوه همجوری ادامه پیدا کرد؟ با کاوه که آره، حالا یادم نیست تو اون آلبوم چرا کاوه نبود با ما، شاید مثلا رفته بود اسپانیا، نمیدونم. چون کاوه مهاجرت کرد رفت اسپانیا، ولی کاهگلم فکر کنم اگه اشتباه نکنم کاوه مثلا نه همینجا ضبط کرده بود، نمیدونم، همین تاریخ‌های مقدار تو ذهنم همینجا ضبط کرده بود و فکر کنم بعد رفته بود. آره فکر کنم همینجا ضبط کرده بود. به هر حال ما با نایما اون در واقع همون قطعات آلبومو خیلی اجرا می‌کردیم جاهای مختلف که ماکان بود خوانندمون. بعد یه چیز باحالی که داشت، یه حس بداهه‌ای بین ما به وجود اومده بود که مثلا با هم یهو میرفتیم یه حالت بداهه، یا ته یه آهنگو میرفتیم بداهه میزدیم و خیلی هماهنگ بود، یعنی رسیده بودیم به یه فضای بداهه نوازی که جالب بود واسم، یعنی خیلی دوست داشتم اون فضا رو. این رونده با نایما چرا ادامه پیدا نمی‌کنه؟ با نایما نمیدونم چرا قطع کردیم یهو، فکر کنم مثلا یهو دیگه داماهی که شروع کردیم یکم فعالیت‌های دیگه هم کمتر شد. از 10 سال پیش که داماهی شروع شد. البته یه کنسرت هم با نایما دادیم، آخرین کنسرتی که در واقع حالا قبل از این کنسرتی که اخیراً دادیم که اونم خیلی جالب بود. اون موقع خوانندمون شهریار صیقلانی بود که اون نایماه واسم از یه بابت جالب بود که رفته بود خیلی به سمت راک، یعنی خیلی فضاهای راک داشت. مثلا من یه قطعه ساخته بودم خودمم این لیریکسشو گفته بودم که یه حالت راک داشت، اون وسط هم مثلا 1-2 تا قطعه از اون ترومپتیست فرانسوی اریک، نمیدونم تلفظ دقیقش چیه، اریک تروفو یا چیه، از اون اجرا کرده بودیم که یه حالت فکر کنم اسید جاز داشت، یعنی داشتیم به یه جایی باحالی میرسیدیم. که دیگه نمیدونم
ادامه ندادیم. و تو اون کنسرت ولی از ELP کاری نداری؟ از ELP نه. نمیدونم چرا تو ذهنمه میگم شهریار بهم گفته، یعنی اشتباه شهریاره که بهم اینجوری گفت که با نایما مثلا اجرا که رفتیم یه سری کارهای نایما رو زدیم و یه سری ELP، احتمالا اون تمرینایی که میکردین و اشتباه کرده. بله ولی البته اونم میگم اگه اجرا میکردیم خب به نام نایما اجرا میکردیم دیگه چون مجوزش. ولی مثلا توی همین کنسرت آخری که گفتم با شهریار بودیم یه قطعه، همین قطعه راکی که ساخته بودم در واقع اسمش امرسونیک بود که باز از همون فضا الهام گرفته بودم، از فضای ELP. بله. خب بعد حالا این قبل از اینکه برسیم به داماهی تو یه مدت از ایران رفتی و برگشتی، درسته؟ آره یه مدت رفتم، خیلی کوتاه بود، رفتم اتریش و اومدم. رفتی که درس بخونی؟ راستش بیشتر مثلا میخواستم برم ببینم اگه بشه بمونم، چون ماهان گفته بود که مثلا اونجا یعنی در واقع به تشویق ماهان بود چون ماهان قبل ما رفته بود. بعد رفتم خب مثلا میخواستم ببینم میشه مثلا اونجا با نوازنده های جدید خارجی کارهای بهتری انجام داد و اینا یا نه. خب چی بود تجربت؟ تجربم خیلی باحال بود فضاش، یعنی یه آرامشی کلا داشت که آدم میتونست مثلا فوکوس کنه روی موزیک. ولی خب به هر حال مثلا اگه میخواستی بمونی لازم بود که مثلا یه 2-3 سال اول و یکم بری کارهای جانبی انجام بدی، یعنی نمیشه از همون اول با موزیک تا با اون فضاها آشناشی و مثلا با موزیسین آشناشی، زبان یاد بگیری، اینا یه 2-3 سالی طول میکشه و بعد یه علاوه مالی هم خب باید یه تأمین باشه آدم دیگه که بتونه مثلا بمونه. من راستش خیلی یکم بعد از یه مدت دیدم خیلی انگار نمیتونم مثلا اون 2-3 سالو بمونم دووم بیارم دیگه، برگشتم. پس علت اصلیش ولی خب اونجا که بودم کاهگل رو ضبط کردم دیگه. آلبوم کاهگل اونجا ضبط که نه یعنی ساختم. بله ضبطش که همینجا انجام دادی. بله. ولی پس میشه گفت شاید این تجربه اینه که برحال اگه یک موزیسین جاز باشی در ایران، حالا حتی در سطوح بالا هم، باز اونجا انقدر راحت نیست از موزیک پول در آوردن. آره خب به هر حال میگم حداقل یه 2-3 سالی طول میکشه که تو جا بیفتی بتونی مثلا با اجرا، یعنی تعداد اجراات. خب به هر حال اونجا هم یه مدلی که داره اینه که مثلا شما باید یه سری فن پیدا کنی، حالا نه چیز مثلا یه سری مخاطب به هر حال باید پیدا کنی، این زمان بره، یعنی همون اول مثلا نمیتونی به این تعداد مخاطب حداقلی برسی که بتونی هی اجرا بذاری و اینا. ما البته اجرا میذاشتیم اونجا مثلا توی حالا یه کافه های کوچیکی اینا، ولی جوری نبود که مثلا بشه ازش درآمد داشت، یعنی بتونی بمونی، چون هزینه زندگی و اینا یکم بالا بود دیگه. با کیا اجرا میذاشتین؟ من مثلا بیشتر با امین طاهری دوئت میزدیم اونجا، یا مثلا توی یه کافه های خودم مثلا پیانو سولو میزدم. با ماهان نمیزد؟ با ماهان نمیدونم، فکر نکنم با ماهان اجرا کردیم اونجا. شاید چرا 1-2 تا اجرا داشتیم، الان یادم افتاد. بداهه نبود، یه اجرایی بود با یه درامر تونسی بود که مثلا همش بداهه بود، یعنی کلا فری ایمپرووایزیشن بود، مثلا باید بداهه نوازی میکردیم، خیلی فضای باحالی بود. جالب. این که حالا بعد تو برمیگردی ایران، میخوام ببینم که چی میشه که یهو میرسیم به داماهی، یعنی یه فضای همیشه جاز و تقریبا به جز اون حالا آلبومی که با ماکان اشکباری داشتیم بقیهش برای بی کلام و اینا و یهو اینجا داماهی. ولی میخوام ببینم قبل از داماهی آیا تو مثلا نوازندگی کردن برای مثلا موسیقی پاپ و اینا رو شروع کرده بودی؟ فکر نکنم، نه کار نکنم. من پاپ اصلا نزدم کلا، فقط حالا نمیدونم یه دوره مثلا با مانی رهنما 1-2 تا اجرا انجام دادم، یه دوره هم با چهارتار بود که خیلی بعد داماهی بود. بله کوتاه، دوره کوتاهی بود. من کلا
جزء من هم مانی رهنما رو میگفتم که مثلا نه اون، ولی اون اونم مثلا 1-2 تا اجرا بود. یعنی خیلی آه. کلا زیاد پاپ نزدم، نه به خاطر اینکه از موزیک پاپ خوشم نمیاد. من مثلا موزیک واسم خیلی، یعنی در واقع اینکه چه سبکی باشه مهم نیست، مثلا بیشتر کوالیتی خود موزیک مهمه، صداها، مثلا اینکه مثلا ریتم کوانتایز باشه، مثلا اون گروه موزیک خوب صدا بده، اینا بیشتر واسم مهمه. یعنی اگه پاپ هم باشه اینجوری باشه مثلا دوست دارم. ولی یکم توی پاپ مشکلم این سفرهاییه که مثلا بندا دارن. مثلا اولا که پرواز واسم خیلی سخته، یعنی بعد اینکه مثلا با نوازندهایی که نمیشناسم مثلا توی اتاق، مثلا چون معمولا گروه پاپ اینجوری ان دیگه، مثلا فرض کنید توی هتلی من باید بشناسم، مثلا اگه با دارا باشم اوکیم، یا مثلا با یه نوازنده که بشناسم اوکیم، که ولی نوازنده غریبه که مثلا خیلی فضای ذهنیشون با هم یکی نیست یه ذره سخته. واسه همین پاپ زیاد هیچ وقت پیش نیومده که خیلی بزنه. جالبه، این خیلی چیز جالبی. یعنی هم اون بخشی که شاید بخش موزیکال ماجرا که شاید حالا همون مثلا یه اجراهایی مثل مانی رهنما و حالا موارد مشابه، نمیخوام الزاما اسم ببرم، اوکی بودی و هستی که بزنی، ولی بله. اگه کوالیتی موزیک باحال باشه، یعنی مثلا بیسیست، درامر اینا خوب بزنن، خب چه اشکالی داره، من واقعا حال میکنم. یعنی هر سبکی باشه خب خیلی حال میده. بیشتر اونا واسم مهمه، نه اینکه حالا مثلا آکورد جاز بگیرم یا حالا راک باشه یا هر سبکی. چیزی هست مثلا تو پاپ ایران توی این دوره بعد انقلاب که بگی مثلا خوشت میاد؟ خیلی راستش گوش نکردم، ولی مثلا 1-2 بار کارهای سیروانو گوش کردم، به نظرم خیلی باحال بود. یعنی علاوه کوالیتی موزیک خیلی سیروان خسروی جذابیت حداقل کیفیتی رو داره. بله خیلی جالب بود. نه از لحاظ موزیک هم خیلی باحال بود به نظرم، مثلا توی فضایی مثل استیلیدن و اینا. آره درست کردم یه ترک هایی، ولی خیلی گوش نکردم که مثلا بخوام نظر کلی بدم که مثلا حالا این باحال اون. دقیقاً درست میگی. یعنی حداقلش اینه که کاری که میکنه توی کار با کیفیت و جالبیه توی ژانر پاپ و خیلی ارتباط نزدیک داره با به هر حال موزیکای دنیا. بله از این جهت جالب. خب حالا داماهی چی میشه که شکل میگیره؟ بهش بگیم حالا تلفیقی یا جاز به اضافه بندری. آره دیگه، مثلا خب موزیکای جنوبی چون خیلی، یعنی حالا بندرعباس، بوشهر اینا، حالا آبادان و جاهای مختلف خیلی یه حالت گرووی دارم که خیلی، و ملودیای خیلی جالب و موزیک محلیشون فوق‌العاده است. مثلا منم که هر چی باشه، مثلا بلوچی شنیدم مثلا خیلی خوشم اومد، اونم به نظرم فوق‌العاده بود دیگه. چه جوری درگیر شدی با این موزیک؟ دارا بهم گفت بیا بزن. یعنی دارا با رضا آشنا شده بود و با هم دیگه کاری کرده بودن؟ آره دارا گفت مثلا یه همچین داستانی هست اگه حال میکنی مثلا بیا بزن. البته قبلش هم یه اجرایی داشتیم که آنسامبل دارایی بود که نمیدونم کجا زدیم، هفته موسیقی تلفیقی تهران بود فکر کنم که اونم هم فکر کنم رضا بود، ابی هم بود که ابی اود میزد و اینا. از اونجا اولین بار مثلا ساز زدیم با هم که بعد تبدیل شد به داماهی. ما الان چیزی رو آیا رد کردیم توی همون هفته موسیقی تلفیقی تهران و اینا، مثلا با پیتر توی آنسامبل پیتر سلیمانی پور با نیما رمضان و درامرتون آرش پژل مقدم بود، درسته؟ بله. و اون کارهای خود پیتر رو میزدیم. آره پیتر یه کارهایی ساخته بود که خیلی خودش گفت خیلی حس راک داره، یعنی علاقه‌مند، یعنی رفته بود یکم تو مود راک. گفت من این کارا رو ساختم، بعد مثلا گذاشت واسه همون خیلی باحال بود که بعد اون آنسامبل زدیم، خیلی هم جذاب بود. یعنی یه ترک هایی هم همیشه تو اجراها، نمیدونم چند بار اجرا کردیم، ولی مثلا تو اجراها و تمرینات یه ترک اون وسط ها میزدیم، حالت بداهه داشت
به نظرم جزو بهترین بداهایی بود که من خیلی لذت بردم، چون آرش که اصلا ایدهاش فوق‌العاده بود. بعد همه این دارا و اینا همه علاوه بداهه جالب بودن، یعنی یه دیولوپمانش خیلی جذاب بود. تو اجرا هم که همین بداهه رو میزدیم به نظرم جالبتر بود از همه ترک ها، ولی ترکاش خیلی فوق‌العاده بود. ولی میخواست ضبط کنه اینو، یعنی آلبومش کنه که رفتیم استودیو هم ضبط کردیم. بعد دیگه فکر کنم ضبطاش هست. آه. یعنی حیفه مثلا تا جایی که من شنیدم اون ضبطا هستن. حیفه که مثلا منتشر نشده تا الان. نمیدونم چرا، چون بعد از این که فکر کنم همه ترک ها هم تقریبا زده بودیم، نمیدونم یادم نیست. آره منم اینجوری شنیدم که اون ترک اون فکر کنم امیر خاکی بهم گفت که اینا ضبط شده و هست و اینا. شاید یه سازم باهاتون شاید زده بود، نمیدونم یادم نیستش که امیر خاکی آره که از کجا داشت اینو میگفت. ولی بعد از اینکه پیتر فوت شد خب به هر حال یه آلبوم ازش منتشر شد. بله. یعنی به هر حال همون آدم‌های نزدیکش اینا رو سر و سامون دادن و اینا، ولی نمیدونم چرا. شاید خودش هم وقتی بود شک داشت. ممکنه، نمیدونم، به من چیزی نگفت. ولی به جز این چه کارهای دیگه ای که مثلا تو این دوره قبل از شروع داماهی اتفاق افتاده باشه؟ خیلی راستش یادم نیست. همین کارهای نایما بود دیگه. و تدریس تو این دوره تدریس که همیشه میکردم. تدریس من چون خیلی کم اجرا میکردم، مثلا سالی شاید مثلا 4-5 تا اجرای اونطوری بود. هرچی میگذشت البته تعدادش زیادتر میشه، ولی درآمدم بیشتر از راه تدریس بوده همیشه کلا از اول. و علاقه خودت به تدریس چی؟ آیا مثلا یه چیزی هست که بگی که اگه هیچ نیاز مثلا مالی هم نداشته باشم بازم حتما این کار رو میکنم؟ تدریس رو ببین، اگه مثلا اون کسی که میاد کلاس خودش مثلا خیلی با استعداد باشه، خب خیلی جذابه واسم دیگه. شاگرد خنگا نباشن یعنی. نمیدونم، یکم شاگرد تنبلا نباشن. جاز نباشن. اینطوریه، مثلا باید یه خلاقیتی آدم داشته باشه که مثلا بتونه این سبک رو دنبال کنه. اون موقعی که مثلا خیلی شاگردای با استعدادی داشتم جذاب بود واسم، ولی مثلا غیر از این باشه خیلی راستش دوست ندارم، یعنی خسته میشم، اذیت میشم. شاگردایی که مثلا الان کار کنن و اینا هستن کسایی که اسم ببری؟ بچه ها خیلی هستن، مثلا امیر داراوی بود، نمیدونم آریا موسوی، اینا همه نابغه بودن. یعنی حالا ماکان تقوی بود. بله که خیلی هستن. حالا من الان دقیق یادم این ممکنه مثلا یادم بره. آره هر وقتم یادت اومد مثلا آره. بگی باشه. ولی یه چیزی هم که فکر کنم که این وسط بود، حالا نمیدونم اون موقع داماهی بود یا نه، ولی شما با آرین کشیشی هم اجرا کردی. اونم جالب بود. آره پروژه آرین کشیشی بود. آرین، بله. البته مثلا منم 1-2 تا ترک همیشه تو اون اجرا از خودم می آوردم. آره اونم خیلی واسم جذاب بود، چون میگم کوالیتی بالایی داشت. مثلا علاوه نوازندگی، همه نوازنده ها خیلی کوالیتی بالایی داشتن، مثلا واسم خیلی جذاب بود. آره اونم بود. حالا نمیدونم اون چه تاریخی بود دقیق، نمیدونم. فکر کنم بعد داماهی بود یا قبلش بود. 93-4 بود فکر. شاید داماهی بود اون موقع، ممکنه بوده باشه. آره. ولی خب حالا برسیم به داماهی. داماهی خیلی پروژه در واقع میشه گفتش که شاید الان شده بلند مدت ترین پروژه‌ای که داشتین. بله. و خیلی میشه گفت نزدیکتر به فضای موسیقی پاپ و این رونده هم همینجوری طی میشه به سمت این که میشه گفت فضاهای مختلفی توش تجربه میشه. از اون آلبوم اول که حالا مثلا بنجو رو توش استفاده کردی، یا مثلا خیلی ریتمای بندری توش وجود داره مثلا، و آلبوم دوم دوباره یه مدل دیگه ای، شاید تغییراتی که آره یعنی اینا توش کمتر شده و چیزای دیگه ای، حالا شعرهای فارسی توش بیشتر شده. و الان هم دارین آلبوم سومو ضبط میکنید و
میخوایم منتشرش کنید. در مورد 2 ماهی دلم میخواد بدونم که چقدر توش خودتو در واقع درگیر میبینی، چقدر فعالیت کردن تو 2 ماهی رو دوست داری و چقدر از ذهن تو درگیر میکنه، چقدر پروژه اصلی خودت میبینی؟ بله. ببینید 2 ماهی هر موقع که بچهای دیگه خیلی فعال بودن منم درگیر میشدم، ولی وقتی که مثلا یه مقدار فاصله میافت، چون 2 ماهی اشکالی که داشت این بود که همیشه هی بین پروژه های فاصله های طولانی میافتاد. منم مثلا مدلم اینطوریه که باید داخل یه کاری بشم. مثلا الان میخوام یه پروژه رو شروع کنم، اولش بخوام شروع کنم واسم سخته، یعنی باید خیلی سخته که بخوام خودم راضی کنم الان این فردا بشینم مثلا اینو، ولی شروع کنم دیگه تا تهش میرم معمولا، یعنی یهو درگیر میشم چند ماه. بعد 2 ماهی هی این فاصله‌ای که بینش میافتاد واقعا منو اذیت میکرد، حالا به دلایل مختلف، یعنی هی دوباره باید خودمو یه حالتی میکردم که بتونم برم دوباره تو اون فضای ذهنی، چون فضاش خیلی حالا متفاوت بود. این بود که همیشه این داستانو داره تو این چند سال. یعنی به نظر من مثلا میتونه اگه مثلا یه بندی بود که پیوسته بود شاید تا الان مثلا 10 تا آلبوم باید ضبط میکردیم، ولی الان فعلا داریم آلبوم 3 رو ضبط میکنیم. چی بود دلیل این که بعد وقفه میفته؟ دلایل مختلف، خیلی دلایل مختلفی بود. حالا میتونست تهیه کننده باشه، مثلا که اجراهای مثلا کمی واسمون گذاشته بود، میتونست مثلا فعالیت خود نوازنده ها باشه که حالا فعالیت های جانبی مثلا داشته باشن، چیزهای مختلف، مثلا حالا کرونا بود مثلا، نمیدونم چیز میگم خیلی دلایل مختلف، چون تو ایران شما میدونید مثلا من الان یه کاری رو بخوام شروع کنم ممکنه فردا یا یه قطع شه. اتفاقی بیفته که آره هر دلیلی، یعنی اصلا قابل پیش بینی نیست که مثلا چی بشه. مثلا همین تو سال ما در واقع 2 ماه که محرم سفر خب اجرا نمیتونیم بذاریم، این خودش باعث میشه که آدم یکم از اون فضای اجرایی و اینا یکم دور شه دیگه. همین این خیلی میگم عوامل مختلفی هست، حالا من الان دقیقا تو ذهنم نیست، ولی و در چقدر حال این دوست داری داستان بود. اصلا 2 ماهی رو؟ یعنی میگم چقدر، یعنی چقدر باش از نظر قلبی درگیری؟ 2 ماهی چقدر تو توش تأثیر داری؟ چقدر توی آهنگسازی یا تنظیما و همه اینا خب خیلی تقریبا میشه گفت هممون به یه اندازه تاثیر داریم دیگه، یعنی ما 4 تا، من و ابی و رضا و دارا، به یه اندازه مثلا توی حالا هم آهنگسازی هم تنظیم، مثلا نمیشه گفت حالا همه تنظیما رو من انجام دادم یا دارا انجام داده، هممون به صورت مساوی. مثلا شاید یه توی ترکی ابی ایده تو گیتار داده که مثلا کل ترک رو باعث شده که مثلا تنظیم جالبی بشه یا خوب صدا بده. همیشه هممون درگیر بودیم توی 2 ماهی تو همه کارا. حالا من توی اون کارهای پرودیوسینگ هم مثلا خیلی تو 2 ماهی کار انجام دادم، خیلی از بخشای پرودیوسینگش مثلا من انجام داده بودم. توی آهنگسازی هم مثلا البته مدلش فرق میکنه، مثلا تو آلبوم اول آهنگایی که ساخته بودم مثلا کامل بود، یعنی کل لاینا رو ساخته بودم، بعد مثلا بچه ها اجرا میکردن. توی آهنگای دوم دیگه اینجوری نبود، مثلا من یه ایده‌ای میدادم، یعنی یه بخشی از آهنگو حالا میتونست بخش موزیکالش باشه، یا بعد مثلا رضا میومد روش ملودی میذاش یا یه شعری میذاش. توی سومی هم همینطوره، البته سومی یه ترکیبی از اولی و دومیه، یعنی چون میدونیم مثلا اون اگه مثلا تو اسپاتیفای نگاه کنیم بیشتر آلبوم دومه که مثلا بیشتر مخاطب داره، یعنی ترک هایی که بیشتر گوش داده شده از آلبوم دومه. البته من نمیتونم بگم که مثلا اولی رو بیشتر دوست دارم یا دومی، هر دوش مثلا جذابه. اولی یکم مثلا جزش مثلا بیشتر یه حالت ورد فیوژن بیشتری داره، مثلا شاید مثلا تو فستیوال‌های ورد میوزیک و اینا بیشتر از آلبوم اول آدم بتونه اجرا کنه. دومی یه ذره مثلا توش موزیک پاپ
بیشتر نقش داره به نظرم که فضاش مثلا بیشتر به سمت پاپ رفته و اینا. سومی هم که میگم ترکیبی از همین دوتاست. درسته. و اصلا اگه بخوای 2 ترک از دامایی بگی که خودت دوست داری بیشتر، یکیش رفیقه، یکیش هم مردن مردانه. اون دوتا رو خیلی چقدر ترک عجیبی رو گفتی. یعنی یکی از اونایی که شاید خیلی کم مخاطب داره نسبت به بقیه آهنگای دامایی. دوتا رو خیلی دوست داشتم. چی دارن این دوتا که بیشتر دوستشون داری؟ نمیدونم. مردن مردانه مثلا یه سیستم مثلا جالبی یه روندی داره که اصلا آره مثلا واسم خیلی جالبه که ما اینقدر هماهنگ مثلا میریم جلو فقط روی مثلا 4 تا یا نمیدونم یه الگوی خیلی مثل که 2-3 تا آکورد توش داره که همونو هی تکرار میکنیم ولی خسته کننده نیست، هی یه اتفاقاتی توش میفته. یعنی بدون اینکه اصلا فکر کنیم یا مثلا اینا رو یعنی اولین باری که مثلا شروع کردیم این ترک رو بزنیم خودش اتفاق میافتاد، اینکه مثلا الان اینو بعد مثلا من بزنم یا مثلا رضا مثلا اون دیولپمنتی که مثلا تو وکالش داره هی تغییر میکنه و اینا، به نظرم خیلی ترک جالبیه. واسم خیلی جذابه اون. و رفیقو نمیدونم، شاید مثلا هارمونیش یا یه بخشیش و وکال رضا مثلا یه چیزی داره یا اوج میگیره و اون کوردایی که میاد روی وکاله به نظرم خیلی جذاب. اون وسطش هم البته یه اون بخش به جای سولو یه حالتی داره که کل بند با هم یه مثلا موتیفی رو دیولپ میکنن در واقع، که همین که مثلا توش بداهه نداره، چون معمولا حالت سنتی ما تو جاز اینه که یه بداهه اون وسط باشه. آره همین که مثلا اون بداهه رو نداره واسم جذاب جالب ترش. آره رفیق روز بی کسی یادش نره فریاد رسید. من فکر کنم من حالا بعد از داماهی یا در حین داماهی توی فعالیت‌های دیگه هم کردی، اینا رو اگه چیزی هست که یادته مثلا به شکل مشخص؟ خب من خیلی در کنار داماهی مثلا چند تا آلبوم سولو هم داشتم. نه من اون آلبوم سولو رو هنوز نمیخوام واردش بشم. الان میگم پروژه‌ای که مثلا با آدمای دیگه، خب یه دوره ماهان اومد ایران، دوره با ماهان آبرنگ دوباره کار کردین، ساز زدین، یه دوره‌ای هم حالا نمیدونم مال کی بود با بابک سفرنژاد گروه آهیل رو داشتیم که اونم این واسه قبل داماهیه فکر کنم. آره فکر کنم اونم به نظرم خیلی جذابه. این تنها اجرایی بود که من پا می شدم، یه حالت نمیدونم حالا انقدر بلوز رو چرا دوست دارم ولی توی اجراش که میشد مثلا من نمیتونستم بشینم سر جام، مثلا پا می شدم موقع سولو مثلا میخواستم بداهه بزنم، خیلی انرژی بیشتر بلوزی بود قطعه. درسته بلوزی بود. 1-2 تا ترک هم مثلا فکر کنم کار من بود که میزدیم، مثلا یه آهنگ دیبلال رو به صورت راک تنظیم کرده بودم که اتفاقا اون ترک رو سر کلاس صدف چون شاگرد من بود یه بار میخواستم مثال بزنم واسش که مثلا چجوری میشه یه ملودی رو در واقع تنظیم کرد. اینو مثلا این ملودیه رو همین یو باز کردم کتاب این آهنگ دیبلال اومد، گفتم مثلا ببین اینو میشه این کوردا رو روش گذاشت، بعد دیدم جالب شد همونو تو گروه آهیل اونجا اونجوری تنظیم شد. آره به خاطر اون مثاله که زد. آره با آهیل اجرات یه جشنواره فجر سال 94 کردین فکر میکنم. آره نمیدونم. و به جز اون بازم اجرا کردین یا چیزی ضبط کردین؟ 1-2 تا اجرا انگار داشتیم تو تالار حرکت بود فکر کنم که ضبط هم کردیم، یعنی بابک میخواست آلبومش کنیم ترک ها رو که 2 تا ترک هم انگار ضبط کردیم که یکی مثل که ادامه پیدا نکرد، منتها الان یکی از ترک ها رو ضبط شده میخواد منتشر تو آلبوم خودش یا نه؟ الان همجور به صورت سینگل داریم منتشر میکنم که من ساخته بودم،
خودم یادم نبود که این آهنگو ساخت. خیلی هم جالب بود اصلا یعنی اصلا حتی ملودیش هم یادم نبود هیچیشو. بعد یه روز بابک اینو فرستاد گفت اینو من ضبط کردم. گفتم این چیه اصلا من یادم نیست که حالا این ضبط شده میخواد منتشر شه. آره بابک دیدم یه روز گفت که آره. به زودی اونو منتشر میکنه. حالا بهش گفتم اگه میتونی مثلا دوباره این آهیلم یه فکری بکن، خیلی جذاب بود. آره فرق داشت به نوعی با بقیه پروژه‌ای که تو توش بودی. خیلی فرق داشت. شاید اون بخش راکش یکم بیشتر بود. منم عقده این داستان راک همیشه داشتم. یه پروژه راکی که آره با شهریار صیقلانی چند تا قطعه کار کردی که حالا اونا پاپ راک بود. بله. ولی اونجا هم باز یه چیز دیگه ای از یعنی ذهن تو رو ما میبینیم. بله. اون چیزی که حالا شاید میشه گفت بیشتر یعنی موزیک مردم پسند تریه به نوعی. سعی کردیم یکم مردم پسند باشه ولی مثل که نمیشه کلا. آخه چقدر مردم پسندش هم مهمه، یعنی این بود ولی نه تا اون حد. آره هنوزم عاشق، هنوز یه بیقرار. آخه اصلا هر کاری من میکنم هیچکی نمیپسنده، نمیدونم چیه دست. چرا هیچکی که نه هیچکی نیست در واقع مخاطب باز موزیک باز و مخاطب خاص مخاطبی که با موزیک درگیره دیگه. آره ولی خب داماهی خیلی قطعاش مثلا دیوانه خیلی پرطرفدار و خیلی دیوانه فقط این وسط دیوانه دیگه دیوانه مثلا ترک های داماهی خب نیاز هست، دیوانه هست. آره به جز اینا بازم لغزنده. آره اینا هم هیچ کدوم اندازه دیوانه بازم شنیده نشده بله. یا مثلا سوپر استار اینا سوپر استار ولی درسته هیچ کدوم اون چیز مردم پسند رو نداره. افسار پریشونی من دست خودم نیست. به خاطر فکر کنم اگه تو مثلا در مورد خودت بگیم شاید یه بخشش به خاطر اون آکورداییه که میذاری روی کارات. آره یعنی هیچ وقت اونقدر قابل پیش بینی و ساده نیست که بگن خب اینجوری پیش میره. خود اون مثلا آکوردایی که حالا مثلا یه مقدار فضای جاز و اینا داره، مثلا من بعضی وقتا واسه شاگردام مثلا همین نوع دیزو که میزنم مثلا میگه این فالش صدا میده، مثلا تازه اونی که جاز گوش کرده یه مقداری جاز گوش کرده که باعث شده بیاد پیش تو کلاس، اون مثلا میگه این چقدر به گوشم مثلا فالش میاد. اینه که حالا شاید نمیدونم این آکوردها یکم بد صدا باشه واسه کسی که خیلی گوش نداده باشه. خب حالا اینکه این موزیک رو مثلا به هر حال موزیک جاز رو بردین تو دل مثلا بندری، یعنی دو جور میشه بهش نگاه کرد. یکی این که اون کسی که جاز گوش میدم دیگه اونقدر دوستش نداشته باشه یا اون کسی که بندری گوش میدم براش یه چیزی مثلا داشته باشه که یهو بزنه تو ذوقش. و یکی هم برعکس، این که اینا رو یه جایی به هم انقدر نزدیک میکنه و انقدر توی لبه‌ای وامیسته که مثلا مخاطب رو میتونه با خودش همراه کنه. آره دیگه کلا مثلا اون هارمونی جازش اونقدر مثلا پیچیدگی چیز نداره که مثلا به گوش بد بیاد. مثلا یه بخشی از جازه که مثلا خب خود جاز هم مثلا ما سبکای مختلفی توش داریم، اسموت جاز داریم که خب مثلا هر کسی به نظرم شاید بتونه گوش بده. باز اونم نمیدونم، ولی جاز پاپ داریم که مثلا تلفیقی از جاز و پاپ. ولی میخوام ببینم تجربه چجوری، یعنی قابل پیش بینی بود که اینقدر شنیده میشه یا کمتر یا بیشتر، یا شما چجوری بهش فکر می‌کردید؟ من که پیش بینی نمی‌کردم ولی احساس می‌کنم مثلا یه سری مخاطب جدید خودشو داره، یعنی این سبکو که الان مثلا خب خیلی بندا توی همین زمینه دارن فعالیت میکنن دیگه. حالا شاید بعد داماهی نمیدونم جالبوت، هیدو، اینا همه مجید سالاری، مجید، بله، اینا همه تو این فکر میکنم یه گروهی از مخاطبای جدید خودشو داره که خیلی تعدادشون هم کم نیست و روز به روز هم حالا بیشتر شد تو این چند سال. ولی لزوما هم فکر میکنم مثلا با موزیک جاز مثلا خیلی ارتباطی نداره اصلا. یه جایی شاید با راک و فانک و اینا، حالا مثلا تو جالبوت، ولی یه جایی مثلا هیچی، شاید پاپ واقعا. بله، یه بخش زیادی از مخاطبا شاید
اصلا به خاطر مثلا اون ملودیه و اون فضای بندری و اینا میان، نه به خاطر حالا مثلا موزیک جزش و اینا. شاید بخش خیلی کمی باشن که اون موزیک هم مثلا واسه شون جذاب باشه، اینجوری احساس میکنم. درسته. خب حالا برگردیم سراغ تو این وسط برای پروژه با مجید سالاری هم کار کردی، یه چند تا آهنگ منتشر کردین، آلبوم بعدش منتشر شد، چند تا اجرا کردین. به تو تقدیس کردم تو بین من. ولی بازم پروژه مجید هم میشه گفتش که یه جورایی باز شبیه داماهیه، یعنی به نوعی میشه گفت خب تو هستی و ابراهیم علوی هست، ما هستیم ولی فکر میکنم خیلی متفاوت باشه لحاظه، یعنی نقش من که خیلی متفاوت هستن، یه دنیای دیگه ایه. خب چه فرقی داره نقش تو؟ لحاظه حالا نوازندگی و اینا، من تو داماهی بیشتر مثلا یه کیبوردیستم که مثلا یه جاهایی سعی میکنم یه رنگایی به همه جا نه ولی بیشتر جاها اون رنگامیزی نهایی رو انجام یعنی مثلا وقتی موزیک، یعنی بدون منم شاید موزیک اوکی باشه، یعنی بشه گوش کرد، ولی من میام بهش یه رنگ مثلا مثل یه چیز نهایی، نمیدونم چجوری بگم، بهش اضافه میکنم که مثلا خوشگل‌تر شه شاید. یعنی دائما در حال میکس صداهام، هی صداهامو عوض میکنم، مثلا اینجا یه پد اضافه میکنم، نمیدونم اونجا یه ملودی رو دوبل میکنم، هی دستم روی در واقع این ولوممه که مثلا صداهامو با موزیک میکس کنم موقع اجرا، که همیشه هم تو صدا برداری داستانایی دارم. تو داماهی خیلی سخته، چون مثلا به صدا بردار میگم باید صدای مین و در واقع صدایی که تو سالن پخش میشه رو به من بدی که من بدونم مثلا تو سالن لولم مثلا تو موزیک کجا باید باشه، چون یه جایی باید خیلی پشت موزیک باشه، یه جایی باید رو باشه، همش اینطوریه. ولی توی مجید در واقع من بیشتر فقط پیانو میزنم، خیلی بخش مهمی از موزیک رو دارم انجام یعنی اگه مثلا پیانوی من نباشه اون موزیک اون بخش اصلی موزیک حذف میشه در واقع. و توی تنظیم و ساختن قطعات چقدر نقشت متفاوته؟ خب مثلا اون آلبوم مجید رو همه کارشو من تنظیم کرده بودم دیگه ولی تو داماهی خب مساوی تنظیم کردیم، یعنی یه بخشیشو ابی انجام داده، یه بخشیشو دارا، یه بخشیشو اصلا با هم انجام دادیم. یعنی تو تمریناتی که داشتیم مثلا دارا میگفت اینجاشو اینجوری بزنیم. ولی اینا تو تمرین در نیومده کارهای مجید؟ بله اینا رو تو کارهای مجیدم آره بیشترش مثلا تو خونه من انجام دادم، ولی یه وقتایی هم مثلا تو تمریناتی که داشتیم یوهو ایدهش میومد تو ذهنم، مثلا مجید یه ملودیه رو میخوند، بعد یه من مثلا مثل اون آهنگ 7 ضربیه نمیدونم اسمش چی بود، ول مینابی، اونو مثلا یه بار با من و امیر دارابی و مجید و فکر کنم امینم بود داشتیم تمرین میکردیم، مجید اینو خوند، بعد من اون ملودیه رو روش همونجا، یعنی در واقع همونجا موقع تمرین اون ایده تنظیم اومد تو ذهن. ول بالا بلند بی‌مثالم که گفت تنظیم که نمیدونم، چون مثلا اون بخش هارمونی ساخت موزیک دیگه ما بهش میگیم شاید این یه ذره تو موزیک پاپ معنی داره که بهش میگیم تنظیم ولی در واقع یه نفری چون ملودی میخونه یه شعر و ملودی داره اون در واقع آهنگساز حساب نمیشه که اون کسی که داره کل این شاید اون یه قسمتی از این آهنگه هست با اون ملودی که آورده با شعری که آورده، ولی آره دقیقاً بهش بگیم شاید ملودی پرداز و به این بگیم موزیک، چون کل اون کارا از اینکه چه سازایی اینو روایت کنن یا چه سیکل آکوردی داره و چه فرمی داره موزیک. مثلا تو همین ول مینابی در واقع و بقیه ترک ها من مثلا هارمونی رو در واقع میذاشتم، یه جایی ملودی اضافه میکردم، فرم آهنگ رو مشخص میکردم، ریتم یه بخشی از ریتم رو مثلا مشخص میکردم، در واقع ارنجمنت رو نمیدونم. درست. و حالا قبل از اینکه باز بریم توی آلبوم خودت، ما قبل کرونا یه اجرایی با محمد موسوی و ماجد خواجیان و اینا هم داشتین. اونم خیلی جذاب. آره اونم
برام جالب بود. یعنی اون در واقع سرمنشأ این بود که من فکر کنم که یه اتفاقی، یه تغییری داره در روند تو رخ میده. خیلی انگار که راحت تر داشتی برخورد میکردی با موزیک، اونقدر سختگیرانه نبود اون برخوردت. و خب من یادم، یعنی به محمد که گفتم بیاین اجرا کنید و اینا، گفت کسی آخر نیست مثلا من باش گروهی ندارم و اینا. و بعد گفتم حالا مازیار که رفیقته دیگه، با مازیار مثلا چیز کنین و اینا. که بعد اصلا نفهمیدم که چه جوری شما اضافه شدیم به اون پروژه. فکر کنم مهرداد بهم گفت. کلا من به مهرداد میگم مثلا هر موقع تو هستی من بداهم میاد، یه حالت اینطوری. مهرداد کجاها بوده؟ مهرداد با همین گروه، چون مجید قبل در واقع همین اسم خودش مثلا یه بندی داشت به نام سلیدون. مهرداد در واقع بخش پرکاشن میزد، درامز نداشتیم اونجا، پرکاشن میزد که من از اونجا با مهرداد آشنا شدم. و فقط تو همون پروژه با مجید باش کار کردی و اینجا؟ بله کلا. ولی مثلا با هم که ساز میزنیم نمیدونم چرا خیلی حس راحتی دارم و مثلا یه حالت دوست دارم باش هی بداهه نوازی کنیم. هم تو تمرینات مجیدم هی و با هم میشستیم هی. و آره اون اجرا هم فکر کنم 2 جلسه تمرین کردیم توی فارابی. ولی خب اون حالا اسمش بداهه بود ولی بداهه کامل نبود. بچه‌ها مثلا یه سری الگوها تو ذهنشون بود که اونا رو شروع می‌کردن، بعد حالا من یعنی من تو تشکیل اون الگوها که نبودم اولش، اونا خودشون انگار اونا رو این موتیفا رو در واقع حالا با هم هماهنگ کرده بودم. من مثلا هرچی میشنیدم اونجا مثلا سعی میکردم باش یه بداهه نوازی کنم. دقیقا. یعنی تو یادمه که حالا تو فارابی بیشتر این کاری که کردی همین بداهه نوازی و پاسکاری های این شکلی. ولی اون الگوهای اولیه‌شو رو در واقع فکر کنم حالا قبلش با هم هماهنگ کرده بودن یه چیزایی. بعد از اون حالا تا الان که آخر تیر 1403 تو آلبوم هر روز رو اول منتشر کردی، بعد آلبوم فالها بود بعدش. آلبوم فالها. من آخرین آلبومی که مجوز گرفتم هر روز بود دیگه. ولی قبل از هر روز فالها رو منتشر کرد؟ نه بعدش. بعد از هر روز بود. خب همون میگم داشتم این روندشو میگفتم که بعد از کرونا بود دیگه. یعنی بعد از کرونا هر روز اول منتشر کردی، بعد فالها. بله هر روز به نظر خودم بهترین کاریه که تا حالا تو موزیک انجام دادم. یعنی بهترین کلا حالا هر لحاظی که فکر کنی نوازندگی، چون تو دوره اوج خودم بودم. مثلا صبح ساعت 6 پا می شدم، مثلا اول درامز پیانو فکر کنم می زدم، بعد درامز تمرین می کردم، بعد ترومپت می زدم، بعد حتی یکم گیتارم می زدم، همجوری تا مثلا ظهر پشت سرم تمرین می کردم. بعد تو این دوره که مثلا بعد چند ماه یه احساس کردم میخوام مثلا یه آلبومی ضبط کنم که همه چیزاشو خودم مثلا در واقع می زدم. مثلا اون بخش پرکاشنش هم مثلا میشستم تمرین میکردم، ضبط میکردم، خودم میکس میکردم. البته مسترش رو ماکان تقوی انجام داده بود. خب اونو خیلی دوست دارم. کلا هم آلبوم، یعنی توی کارنامه تو آلبوم متفاوتیه از این جهت که اصلا معلوم نیست با چه ژانری طرفیم. یه حالت ورد میوزیکی یه جایی داره، خودم هم دیگه به نظر خودم همه چی توشه. اون در واقع خود اون چیزیه که مثلا من تو موزیک هستم. مثلا حالا تو آلبوم آواره مثلا خواستم یکم ردیف موسیقی ایرانی رو یاد بگیرم، یا مثلا توی کاهگل خواستم مثلا یه ذره از موزیک ایرانی بیا مثلا باز استفاده کنم. در واقع اونو ساختم که مثلا تو اتریش، چون اونجا مثلا میخواستیم اجرا کنیم، در واقع گفتم یه سری موزیک بسازم که مثلا فضای یکم ایرانی داشته باشه که واسه اونا جالب باشه. که گفتم مثلا
سازاشم حالا میتونه هی تغییر کنه، مثلا با توجه به حالا هر نوازنده‌ای که بیاد بتونه مثلا بزنه. حالا اگه درامز باشه که در نهایت کاوت مثلا تنبک و اینا زد روش، نی و اینا زد. ولی خب هر روز دیگه خودم بودم، فقط میخواستم حال کنم مثلا با موزیک، یعنی اون چیزی که خودم دوست داشتم و ضبط کنم، هر چی که دوست داشتم و پشت سر هم ضبط کردم. راکش ولی کمه نسبت به خودت. آره شاید نه یه ترک داره مثلا در کلیت آلبوم یه ذره نه یه اون ترک حالت داره. اصلا کلا اون حالت شاید پروگرسیو و چیزی که تو داری که حالا توی حتی همین آلبوم آخرت هندین هندم وجود داره، این گرووه و این همه تغییرات میشه گفت گرووی و ریتمیک و اینا اونجا خیلی خیلی سافته، یعنی حداقل رفته توی یک یکم فضای ambient هم کلی که خیلی میشه گفت دلنشین داره صدا میده. دلنشین از این جهت که شاید هر کسی بتونه باش ارتباط برقرار کنه. جالبه ولی تو اسپاتیفای خیلی کم گوش داده میشه، نمیدونم چرا. آلبوم خاصیه به هر حال، یعنی من با این چیزش کاری ندارم ولی یه ترک حالت پروگرسیو داره که اسمش نایف اند نایتینگله که مثلا کیت امرسون اومده با بلبل ترنگ قاطی شده. اونجا مثلا یه سازی از هند گرفته بودم مثلا همین بنجو اسمش بلبل ترنگه که این همون الکتریکه که اونو زده بودم تو اون ترک. بعد یهو احساس کردم یه لحظه مثلا یه جا یه سولوی هموند میخواد، بعد یهو زدم و مثلا به نظر خودم شبیه ترین چیزی بود که مثلا به سولوهای کیت امرسون بود اون وسط. بعد اسمشو دیگه گذاشتم نایف، چون کیت امرسون با چاقو میزد تو هموند، این کلاویای هموند رو مثلا با چاقو اینجوری میزد. اون نایتینگل هم که همون چیزه، بلبل ترنگ است. این ترکه فکر کنم یکم حس راک داره، ولی مثلا به جای اسنر از دف استفاده کرده بودم. دفه رو مثلا به جای اسنر گذاشته بودم، یکم البته میکسش کردم که مثلا صداش جالب تر شه. و بعد فالها رو منتشر کردی. فالها آهنگایی بود که تا اون موقع مثلا ضبط کرده بودم. اون در واقع تکنیکی ترین پروژه‌ای بود که تا حالا انجام داده بودم. قبلا ضبط کرده بودم، اون موقع فقط نشستم میکس کردم در واقع، یعنی از فالها به بعد دیگه خودم آلبوممو میکس میکردم. میکسوم است. یعنی الان 3 تا آلبومو؟ بله، یه آلبوم با صدف کار کردیم که وکال داره. پرواز لحظه ها اسمش. اونم خودم میکس کردم. اون مثلا شعرهای خیام و اینا رو بیشتر استفاده کرده بودیم که اونم یه حالت مثلا بعضی ترکاش خیلی ساده است از لحاظ هارمونی، یه حالت مثلا مثل سانگ داره. من که منفور زمانم، چه بخوانم چه نخوانم. یه حالت اینطوری داره. بعد دیگه بعد پرواز لحظه هم فکر کنم همین هندین هند و یه آلبوم پیانو ایرانی هم منتشر کرده بودم که یه مجموعه آموزشی بود، چون من یه سری نوت هم منتشر کردم که مثلا قطعات ایرانی برای پیانو تنظیم شده که اونو مثلا CD آموزشیشو گفتم بد نیست اینم مثلا بذارم توی اسپاتیفای، ولی دیدم این داره ویوش از همه آلبومای دیگه هم بیشتر میشه. جالب بود. دلیلش چیه؟ نمیدونم، شاید یه بار یه معلمی از آمریکا به مسیج داد، گفت مثلا این آهنگای ایرانیت مثلا خیلی واسه ما خوب بوده، چون ما نداشتیم تا الان مثلا یه نوتایی که مثلا مربوط به موزیک ایرانی باشه و بتونم مثلا اینجا به شاگردام درس بدم. و چند نفر مثلا همجوری مسیج داده بودم. نمیدونم، شاید بیشتر جنبه آموزشیش باشه که باعث شده مثلا بیشتر گوش کنم.
و در واقع اون آلبومی هم که با رستان کار کردی توالایت دریمز بله اونم بود، اونم یادت. اون بیشتر فضای امبینت داره دیگه. آره ولی همچنان باز صداهای ایرانی توش وجود داره. یه جاهایی یعنی بله. حالا در واقع ما الان با یه آدمی طرفیم که شاید قبل از مثلا سال 99 تعداد کارهایی که منتشر کرده برابری میکنه با تعداد کارهایی که از 99 تا الان منتشر کرده. انگار که یه روحی پیدا کرده که قبلا نداشته این کارا. توی اجرای آخره که با آبرنگم داشتیم همین هفته پیش، 2 هفته پیش با نایما داشت، با نایما ببخشید، با امین طاهری و آیدین صادق زاده. بله باز اونجا هم حالا کارهای هندین هند و اکثرا اجرا کردیم، ولی یه چیزی، یه شور زندگی انگار اومده تو این کارا. و یعنی منظورتون تو آلبوم هندین هنده؟ به نظرم توی کارهای تو بعد از هر روز یعنی از اونجا به بعد نمیدونم یه اتفاقی میفته که انگار اون حد از مهندسی یا دقت به آهنگسازی تبدیل شده به اینکه به صرفاً ساختن و لذت بردن از این پروسه. میخوام ببینم چه اتفاقی تو زندگی تو شاید یا تو این رونده، تو این دیدگاه میفته که این کارا از اون حالت به این حالت میاد. خودم که نمیدونم واقعا. ولی خودت اینو قبول داری که کلن برخوردت با موزیک تو این چند سال خیلی بیشتر بر مبنای مثلا حال کردن با موزیک اتفاق داره میفته؟ آره خب مثلا الان آهنگ که میسازم یا آلبوم ضبط میکنم در واقع فقط واسه اینه که شاید مثلا یه مقدار راستش مثلا بعد کرونا یه مقدار حالت دپرشن که تا قبل اون نداشتم، یعنی یه حالت افسردگی و اینا گرفتم. بعد مثلا آهنگ که میسازم یا تمرین میکنم مثلا منو خیلی حالمو بهتر میکنه. مثلا صبح پیانو نزنم مثلا یه حالیم، یا حالا بعضی دوره ها میگم در سال متفاوت میشه، مثلا بعضی دوره ها دوست دارم آهنگ بسازم. بیشتر واسه این موضوع شاید یعنی موزیک میسازم یا چیز که حال خودم بهتر شه، چون مثلا همون که گفتیم مثلا لذت میبرم شاید از آهنگسازی یا مثلا ساز زدن و اینا. البته هندین هند و راستش برای همین آنسامبل آیدین و امین ساختم. گفتم که میخوایم اجرا کنیم یه سری آهنگا بسازم، همجوری که مثلا تو این اجرا حالا به جای جاز استاندارد مثلا اینا رو هم یا حالا کامل اینا رو بزنیم، یا اینکه مثلا یه سری جاز استاندارد بزنیم یه سری هم از این آهنگا بزنیم، که اصلا فکر نمی‌کردم مثلا این آلبوم بخوام بکنم. ولی بعد دیدی که خب بعد اون اولش به نظرم جالب نبود، گفتم من از لحاظ آهنگسازی افت کردم و مثلا یه حالتی شدم، گفتم دیگه پیر شدم فکر کنم آهنگام بد شده. بعد از یه سال که بینش وقفه افتاد دوباره گوش کردم دیدم مثل که باحال بدم نیست. بعد دیگه ضبط کردم، بعدش خودم خوشم اومد. البته یه شرایطی هم پیش اومد، استودیو بل در واقع گفت که مثلا میتونین بیاین ضبط کنین با پیانو، یعنی یه حالت مثلا در واقع مجانی میتونیم مثلا بیاین با پیانو اگه دوست داری بیا با پیانو مثلا پروژه اگه داری ضبط کن. علی چاوشی و اینا خیلی لطف داشتن که من گفتم حالا که اینطوری مثلا برم همین هندین هند و این پیانوهاشو بگیرم و اینا. بعد ضبط که کردم دیدم باحاله، مثلا علاوه خودم یه چالشی هم داشت، چون مثلا فرماش خیلی ساده است، آکوردا خیلی ساده است، شما در واقع باید با بداهه نوازی خوب موزیکو از اون حالت یک نواخت و تکراری نجات بدین. یعنی مثلا یک آهنگو فقط آکورداش می مینور و لا مینوره، ولی شما باید مثلا حدود 3 دقیقه بداهه بزنی، 3 یا 4 دقیقه روی این دوتا آکورد بداهه اولش که میزدم مثلا خیلی یک نواخت بود، نمیتونستم مثلا
به نظرم همش جملاتم تکراری بود و چیز بود و هی تمرین میکردم روش، هی تمرین میکردم، باز بهتر شد. مثلا تو ضبط که زدم احساس کردم الان تنوعش خوب شده. چون مثلا شما نوازنده‌های خارجی رو ببینین، مثلا پیانیستا یا مثلا روی یه آکورد یه چیزی میزنه که شما واقعا خسته نمیشی، اینقدر متنوع است و اینا. گفتم مثلا این چالش رو به خودم بدم که مثلا منم این کار بکنم، یعنی سعی کنم حداقل که یه همچین کاری رو انجام بدم. اینه که یعنی یکی از چیزام توی آلبوم هند این هند این نکته بود. فرماش خیلی ساده تر از آلبوم‌های قبلیه، ولی خب دیگه شما باید مثلا با بداهه نوازی. البته فقط منم نیستم و درامز و بیسم در واقع این نقشو دارن. بله، جایی بخصوص برای بداهه درامز. نوازی. یعنی درامز اگه بد باشه کل موزیک اصلا قابل شنیدن نیست. باید نوازنده‌هاش خیلی خوب بزنن که خسته کننده نباشه موزیکا. تو این آلبوم اینطوریه. درست. و اون آلبومی که با صدف کار کردین چی؟ از کجا اومد ایدهش و اصلا اونو خیلی از متفاوته توی بله شنیدین کارهای اونو؟ شما؟ نه، من فقط یه تیکه هایش گوش دادم. اونو در واقع توی کرونا که شروع شد که تو خونه بودیم همش مونده بودیم، یه ترک و یه شعری بود، نمیدونم مال کی بود، الان اسمشو یادم، یه خانم افغانی بود که این شعر رو گفته بود. نادیه انجمن بود اسمش که این شعر رو گفته بود. بعد ما اول میخواستیم تو داماهی، من تنظیم کرده بودم که اینو تو داماهی اجرا کنیم. بعد حالا پیشنهاد من و رضا به این نتیجه رسیدیم که اصلا این چون شعرش هم یه خانوم گفته اصلا جالب نیست با صدای رضا. بعد گفتم مثلا خب صدف هم مثلا میخونه و اینا که جالبم میخونه، گفتم مثلا صدف بیاد بخونه که با هم ضبط کردیم. مثلا یه فضای افغانی هم داره، مثلا ریتمش یه ریتم بهش میگن مغولی تو ریتمش ولی افغانی، موسیقی افغانیه تو افغانستانی خود افغانستان به این ریتم میگن میگن مغولی. مغولی که یه نوع هفت ضربیه که من خیلی دوست دارم چون یه لنگی داره که اصلا مثلا خیلی سخت اجراش، یعنی با اون حس. بعد رو این در واقع اینو تنظیم کردم رو این ریتمه. اصلا من تو آهنگام تو آلبوم‌های مختلفم تو هر آلبوم یه ترک اینطوری هست ریتم مغولی تو هر کدوم از اینا. نمیدونم چرا انقدر دوست دارم اینو. بعد اینم در واقع با این ریتم تنظیم کردم که با صدف کار کردیم و مثلا یه ویدیو هم گرفتیم، نمیدونم تو اینستا گذاشتیم که خوب استقبالم شد. از اونجا شروع شد همکاری من و صدف که بعد یکی دو تا ترک دیگه هم نمیدونم حالا کی بود ضبط کردیم، مثلا تو یوتیوب و اسپاتیفای و اینا گذاشتیم. بعد دیگه گفتم این به 5-6 تا که رسید گفتم حالا پس یه 4 تا دیگه هم بسازم یه آلبوم کنم دیگه، که اونم ساختیم. منتها تو شعرش بیشتر فکر کنم از شعرهای خیام استفاده کردم چون خیلی دوست دارم. بیشتر شعرهای خیام بود، از اونا استفاده کردم، اونم تبدیل به آلبوم شد. درست، مرسی. خب حالا برای پایان‌بندی این که تو و حالا چند تا آدم دیگه شاید خیلی تعداد محدود توی این سالها، یعنی صحنه موسیقی جاز بعد از انقلاب رو شاید میشه گفت شماها درست کردین و از اون طرف هم خب خودت شاید بیشترین تعداد آلبوم داری و خیلی کار کردی در مورد موسیقی جاز توی ایران. شاگرد تربیت کردی، کلی اجرا برگزار کردین، با ژانرهای دیگه قاطیش کردی. میخوام ببینم که این صحنه رو چجوری میبینی الان؟ صحنه چی؟ صحنه موسیقی جاز ایران. ببینی الان و اصلا ببخشید به چیزی به عنوان اینکه جاز ایرانی اعتقاد داری یا نه؟ من اعتقاد دارم چون مثلا کارهایی که ماهان، بقیه بچه‌ها، خود دارا و حالا خود من تا یه حدی مثلا انجام دادیم، به هر حال یه تفاوتایی مثلا با کارهایی که مثلا تیگران یا نوازنده‌های مثلا ترکیه و اینا کردن داره. علاوه به نظرم
تفاوت داره شما گوش کنین. یعنی میشه گفت که مثلا متفاوته، مثلا نمیشه گفت که همش دنبال روی مثلا اون. یه تأثیرایی گرفتیم، مثلا من خودم یکی دوتا مثلا یه مدت نشسته بودم مثلا کار تیگران و مثلا گوشی باز در می آوردم و اینا، خیلی ایده گرفتم. ولی به نظرم مثلا تو کارهایی که انجام دادیم یه تفاوتایی هست، یعنی میشه گفت که متفاوته و یه سبک جدایی رو واسش در نظر گرفت. هنوز کامل نیست ولی به نظرم میشه گفت اینو، که حالا واژه نمیدونم پرشین جاز یا اینا نمیدونم، اینو دیگه حالا ما نباید بگیم. بله ولی اون چیزی که بشه صدای منحصر به فردی که از توی جاز ایران در واقع میتونه شنیده بشه وجود داره. بله به نظر من وجود داره. البته الان حالا تو فضای امروز خب خیلی بچهای جدید اومدن که خیلی کارهای همشون نابغه هم، مثلا آریا موسوی به نظرم خیلی خفنه، یا مثلا امیر دارابی که اصلا عجیبه. اینا هم خودشون خیلی دیگه هم هستن که مثلا اومدن حالا جاز و با لوفای و با هیپ هاپ و همه اینا قاطی کردن و اصلا داره خب خیلی پروبال میگیره جاز توی ایران. و چجوری میبینی، فکر میکنی که این چطوره؟ ببینید این اجرایی که تو کافه و اینا میشه خیلی کمک کرده به این فضا به نظرم. ولی خب اون حالتی که مثلا توی دنیا هست خب نمیتونیم داشته باشیم دیگه، طبیعی هم هست. یعنی فکر میکنی اگه اون حالتی که حالا توی دنیا هست که تفاوت آنچنانی به جز این که مثلا اونا شاید موزیکای مثلا چه میدونم شاید موزیسین های با کیفیت تری یا مثلا نوازنده های خفن تری هن، یا مثلا این که حالا آبجو آزاده مثلا راحت همه شرایط اجرایی بیشتر منظورم از نظر کوالیتی نوازنده که خیلی تو ایران زیاد هست. شرایط اجرایی مثل چی؟ ببینین مثلا فرض کن مثلا خود من الان این کارت همین هندو با آیدین و امین تمرین کردیم و خیلی کار سختی بود تمرینش، که صدف میدونه که مثلا ما چقدر مثلا تمرین کردیم که به یه کوالیتی خوبی برسیم. بعد اینو فقط یه اجرا کردیم، یعنی نتونستیم باز اجرا بذاریم. حالا دلایلش اینه که مثلا فرض کن شما یه نوازنده تو اروپا باشی، میتونی بری تو شهرهای مختلف مثلا یه رپرتوار رو هی اجرا کنی و هی مخاطبای جدید به دست بیاری. خودت مثلا موقع اجرا به کوالیتی بهتری میرسی با اجراهای بیشتر. یعنی هر دفعه که اجرا میکنی یه هماهنگی میرسی. من مثلا تو این سالها هر دفعه مثلا یه رپرتوار جدید رو کار کردیم که جالب بوده، فقط یه اجرا کردیم یا فوقش مثلا 2-3 تا اجرا. یعنی اصلا خیلی عجیب بود. این نمیشه دیگه، مثلا اینجوری فایده نداره. یعنی مثلا ما به یه کوالیتی خوب نمیرسیم هیچ وقت. مثلا وقتی یه رپرتوار رو آماده میکنی حداقل باید مثلا یه 6 ماه نمیدونم یه دوره‌ای، مثلا ELP همین مثالم یه رپرتوار مثلا 100 جا میزدن یا 200 تا اجرا مثلا توی یه سال داشتن که هر دفعه مثلا مخاطبای جدید میومد. خب ما نمیتونیم این کارو بکنیم چون هم شرایط اجرا واسه ما سخته، مثلا همین که مثلا بخوایم بریم شهرهای مختلف یا کشورهای همسایه اینا خیلی واسمون سخته. البته میشه در نهایت یه کاری کرد ولی هنوز مثلا امکانش سخته. فکر میکنم این حالت واسه بندای دیگه هم هست، یعنی اونا هم مثلا شاید 2 تا اجرا 3 تا اجرا به سختی بتونن انجام بدن. به هر حال اگه این شرایط رو داشتیم خیلی وضع بهتری میتونستیم داشته باشیم تو اجرا. و فکر میکنی دلیلش چیه که تو این چند سال انقدر موزیسین ها رفتن سراغ سبک جاز، انقدر داره در واقع، یعنی از اون طرف شاید اونقدر مخاطبی که مثلا شما نیاز داریم برای اینکه 5 بار یه چیزی رو تو تهران حتی بزنید وجود نداره. بله و مثلا یا رو اسپاتیفای و اینا مثلا اونقدی پلی نمیشه این کارهای جاز، ولی نوازنده ها و موزیسین ها
خیلی مثلا بیشتر میرن سراغ این ژانر؟ ببین من مثلا این حالت رو توی شاگردام میبینم. مثلا یه نوازنده توی ارکستر پاپه، بعد میاد که جاز رو یاد بگیره، میگه من واقعا خسته شدم از این کوردای هی تکراری، مثلا دلم میخواد این مثلا حالا یه بارم موزیک جاز رو شنیده. من خودم هم همینطوری بودم، مثلا خب دفعه اولی که یه چیزی رو میشنوی به نظرت اصلا یه دنیایی میاد دیگه، این هارمونیا و ریتما و همه چیز عجیب و نوعه بر آدم. آره اصلا یه دنیاییه، دلت میخواد بری توش ببینی چه خبره. جالب. مثلا میگن که ما دلمون میخواد مثلا اینا رو بفهمیم و کشف کنیم و مثلا حالا تو همون بندای پاپی هم که هستیم بتونیم از این آکوردا و هارمونیا استفاده کنیم که خیلی هاشون هم مثلا استفاده کردن. مثلا الان به نظرم موزیک پاپ گوش کنین بعضیاش مثلا یا میبینین که از همین هارمونیای جاز و اینا خیلی توش استفاده میشه یه جاهایی. حالا خیلی واضح نیست ولی مثالی نوازنده‌ای توی ذهنت هست؟ میترسم اشتباه بگم ولی خب خیلی نوازنده هستن، مثلا نمیدونم مهدی فردی اون آکورده که میگیره مثلا خب خیلی جذاب و اینا توی گروه های پاپ هم کار می‌کنه. یا خیلی نوازنده های دیگه، خود رضا مثلا تاج بخش اینا از هارمونی های جاز خب خیلی جاها استفاده میکنه به نظرم. و فکر میکنی که یعنی این خسته شدنه از یه کار خیلی روتین و هی تکراری باعث میشه نوازنده بیان سراغ جاز تو ایران؟ اون یکی از دلایلشه، بیشتر همون اینه که اولین بار که موزیک جاز رو میشنوی اصلا به نظرت یه دنیاییه که خیلی جذابه، دلت میخواد مثلا بری این هارمونیا و ریتما و اینا رو کشف کنی. فکر کنم یعنی واسه من که اینطوری بوده، حالا بقیه رو دقیق نمیدونم ولی اینو آدم دلش میخواد انجام بده. البته برای کسایی که یکم دوست دارن حالت کنجکاوی دارن، هی دوست دارن با ژانرهای جدید و اینا مثلا برن و اینطوری. مرسی. اینا الان داشتیم گفتی یادم اومد که تو اون اجرایی که کردین یادم رفت این چندین اجرا توی شب‌های جاز داشتین، محک، نیاوران، اینا اون تو اون مروری که کردیم اینو یادم رفت. مرسی، ممنونم ازت حمزه. اگر نکته هست چیزی هست میخوای اضافه کنی؟ الان که حالا اینقدر حرف زدیم دیگه فکر کنم حالا هر چیزی شاید بی ربط با ربط هر چیزی که میاد توی ذهنت و دوست داری که توی پایان نمیدونم فعلا حالا مودم اینه که دارم میخواد این نایمه رو دوباره انجام بدیم، یعنی را بندازیم، یعنی اون بخش حالا همین موزیکای در واقع بی کلام و احساس میکنم یه مقدار مخاطبش حالا کم شده یا پخش شدن مثلا مخاطبه، چون مثلا ما اون موقع که حالا با نایما و آبرنگ اجرا میذاشتیم مثلا یه چند سانس رو میتونستیم پر کنیم. الان این دفعه که اجرا گذاشتیم یهو دیدیم مثلا همین مثلا 50 تا یا 60 نفرم به زور در واقع پر شد. حالا من دلیلش رو نمیدونم، البته میتونه به خاطر زیاد بودن بندها باشه یا هر دلیلی، یا ناش دیگه بعد 10 سال یا مثلا یه بندی دوباره میخواد یه کاری انجام بده، شاید مخاطبای قدیمش رو از دست داده باشه. ولی خب الان مودم اینه که یه مقدار دلم میخواد حالا در کنار موزیکایی که کار میکنم این موزیک بی کلام تلفیقی جاز و حالا راک و اینا رو هم در واقع هی اجرا برم با همین حالا نایما یا نوازنده‌های دیگه. مرسی. این دلیلش، یکی از دلایلش قطعا این بود که تعداد اجراهاتون موقعی که شما اجرا گذاشتین خیلی زیاد بود و به نظرم مخاطب این موزیک به اندازه تعداد موزیسین هاش و گروه هاش داره زیاد نمیشه، یعنی زیاد نشده، داره زیاد نمیشه، زیاد نشده. و اینم به نظرم یه روندیه تبلیغاتش که هم البته مهمه دیگه، مثلا یه مقدار آدم باید بشناسه، مثلا شما میخوایم بلیت اجرایی بگیریم یه تیکه از موزیکش رو ببینید، بشنوید، ببینی اصلا جالبه یا آره 100%. ولی میگم به نظرم این رونده اینجوری طی میشه، یعنی اینکه با زیاد شدن این گروه ها و تعداد موزیسین های این ژانرها
این خودش باعث میشه که بعد یه کیفیت خوبی از توش بیاد بیرون و بعدش هم مخاطباش رفته زیاد میشه. حالا عنوان جاز داره باعث میشه که آدما خیلی وقتا اصلا یه اجرایی که نمیدونن چیه هم به خاطر اینکه میدونن فقط جازه برن ببیننش. درسته. و خب این روندیه که به نظرم میرسه به اونجا که البته خب بعضی هم به خاطر یعنی وقتی اسمش جازه فکر میکنن جاز استاندارده. مثلا یه چند نفر که اومده بودن منتظر بودن مثلا ما جاز استاندارد اجرا کنیم، ولی خب مثلا این سبکی که ما داریم شاید یه جاز مثلا توش باشه، مثلا راک باشه، همون فضای ایرانی باشه، یه حالت تلفیقیه دیگه بیشتر. اینم داستانش یکم جداست، یعنی باید یکم شناخته شده تر بشه، شاید حالا با تبلیغات یا هرچی. باید ببینیم چی میشه. مرسی. خیش ممنونم که اومدی و گپ زدیم. خیلی ممنون. حالت ممنون. خدا.